سلام به روی ماه همه شما عزیزای دلم. شمایی که با حضورتون آرامش رو به قلبم هدیه میدید. امیدوارم چراغ دلتون و زندگیتون تا همیشه روشن باشه. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. امشب اومدم تا قسمت 19 از سرگذشت فرشته رو تقدیم حضور نازنینتون کنم. اگر موافقید چراغ‌ها رو کم نور کنید و چشمای قشنگتون رو ببندید و ذهن و فکرتون رو از هیاهوی دنیا رها کنید تا با هم روایتی رو بشنویم که روز و روزگاری زندگی واقعی یک انسان بوده. نریمان سریع از جا بلند شد و خودش رو به ما رسون. بازوی سوزان رو که از خشم داشت به خودش میلرزید گرفت و کشیدش عقب. سوزان جیغ بلندی کشید و گفت: این زنی که اینجا چی کار میکنه؟ پرتش کن بیرون نریمان. خودشو، اون برادر قربتیشو. و بعد براق شد تو صورت منی که دیگه نا نداشتم روی پاهام وایسم. اومدی اینجا چی کار زنی که؟ اومدی منت کشی؟ اینقدر حقیر و بدبختی؟ فکر کردی با این سر و وضع بیای نریمان دلش میسوزه و اون بچه ناپاک تو شکم تو گردن میگیره؟ رضا بدون اینکه قدمی به عقب برداره دست منو محکم گرفت و گفت: زنی که بفهم چی از دهنت در میاد. برو پی کارت. خواهر من 2 کلمه با این نامرد حرف داره. حرفشو میزنه و میره. نیازی هم به جار و جنجال و شامورتی بازی نیست. سوزان که از شدت خشم کم مونده بود پس بیفته، پا به زمین کوبید و بی توجه به آدمایی که دور و برش بودن و نگاش میکردن فریاد زد: خواهرت مراسم منو به هم زده. حرفشو جای دیگه ای نمیتونست بزنه. چیه؟ فهمیدی دستت رو شده، افتادی به منت کشی و ترحم خریدن؟ اما کور خوندی. فکر کردی نریمان دیگه تو رو میتونه ببخشه؟ یا اصلا میتونه تو صورتت نگاه کنه؟ از پشت سر رضا با چشمای خیس از اشک خیره شدم به نریمانی که سکوت کرده بود. بازوی رضا رو گرفتم و نالیدم: بیا بریم داداش. من اشتباه کردم. از اولش هم اشتباه کردم که اومدم. این مرد لیاقت توضیح دادن نداره. لیاقت هیچ چی رو نداره. رضا با ناراحتی زیر بازومو گرفت و تشری به جمعیتی که اطرافمون رو گرفته بودن زد: راهو باز کنید. مگه حالش رو نمیبینید؟ اگه رضا رهام میکرد قطعا همونجا از حال میرفتم. چند قدمی به سمت در ورودی برداشتیم. هنوز امید داشتم به اومدن نریمان. رضا تن بیجونم رو دنبال خودش کشید و درست لحظه‌ای که می‌خواستم پا از سالن بیرون بذارم، صدای گرفته نریمان به گوشم رسید که خطاب برادر سیما گفت: اینجا رو به تو میسپارم. من باید برم. نور امیدی تو دلم روشن شد. از سالن بیرون زدیم، اما صدای قدمای نریمان که داشت لحظه به لحظه به همون نزدیکتر میشد، دلمو قرص کرده بود. اما به عقب بر نگشتم. رضا هم آهسته زیر گوشم گفت: داره پشت سرمون میاد. با چشمای خیس ازش نگاش کردم و زمزمه کردم: یه بار دیگه در حقم برادری کن. بذار باهاش حرف بزنم. رضا آهی کشید و با شیء گفت: نریمان خودشو به همون رسون. بوی عطرش بیقرارم کرد. خاک بر سری نثار خودم کردم که چرا باید با بوی عطرش اینطور بیقرار بشم. اما به خدا که دست خودم نبود. این عطر همون عطری بود که خودم واسش خریده بودم. عطری که عاشق بوش بودم. اما اون چطور تونسته بود تو همچین روزی این عطر رو بزنه؟ اصلا چطور دلش اومده بود؟ نریمان با ملایمت بازومو گرفت و رو به رضا گفت: اجازه میدی چند دقیقه با خواهرت حرف بزنم؟ با بغض سرمو پایین انداختم. چقدر خودمو کوچیک و حقیر کرده بودم. رضا با اخمایی در هم گفت: تو همین الاشی حرفاتو بزن، اما حواستو خوب جمع کن مردک. اگه اذیتش کنی حرمت و احترامو زیر پام میذارم و اساسی به خدمتت میرسم. از هیچ کس هم هیچ ترسی ندارم. فکر نکن 4 تا آدم دورتن میتونن جلومو بگیرن. نریمان سری تکون داد و منو به سمت آلاچیق کشون. تمام جونم میلرزید و احساسات زد و نقیضی داشتم. هم دلتنگ این مرد بی‌وفا بودم، هم انگار ازش بیزار بودم. منو روی صندلی نشون. جلوی پام زانو زد و نگران نگام کرد. خوبی؟ خیره شدم بهش. همیشه میگفت از چشمات میتونم حرفاتو بخونم. اما دروغ میگفت. نفس عمیقی کشید و رو گرفت ازم و با صدای بلندی گفت: هیدر، برو از داخل واسه خانم شیرینی و شربت بیار. زود باش. از جا بلند شد و کنارم نشست. دست سردم هنوز بین دستای گرمش بود. همین کارش دلگرمم کرده بود. اصلا انگار کل جونم داشت گرم میشد. این مرد چی داشت که بعد از اون همه بی‌وفایی من بازم دوستش داشتم. سر بالا گرفتم تا حرفی بزنم که چشمش به در ورودی سالن افتاد. جمعیت زیادی جلوی در ایستاده بودن و خیره بودن به ما. تازه اونجا بود که بین جمعیت مجیدو دیدم. با چنان کینه‌ای نگام می‌کرد که ترس و وحشتم 1000 برابر شد. وقتی نگاهم رو دید به سرعت عقب رفت و برگشت داخل. نریمان رد نگاهم رو دنبال کرد.
با دیدن جمعیت از جا بلند شد و بدون اینکه دستم رو رها کنه رو به مهموناش کرد و گفت لطفاً تشریف بری داخل. من تا نیم ساعت دیگه خدمت میرسم. نمیدونستم سوزان کجاست. عجیب بود که نیومده بود تا مانع حرف زدن ما بشه. البته حدس می‌زدم غرورش اجازه نداده، وگرنه محال بود که نیاد. مهمونا که رفتن داخل و حیدر آقا که شیرینی و شربت آورد، نریمان لیوان شربت رو به سمتم گرفت و با مهربونی که گریم رو بیشتر می‌کرد گفت بخورینو، رنگ به صورت نداری. این چه حال و روزیه؟ دست لرزونم و جلو بردم و لیوانو ازش گرفتم. اما قبل از اینکه شربت رو بخورم با دلخوری گفتم داشتی عقد می‌کردی؟ با زنی که تمام تلاشش رو برای نابودی زندگیمون کرد. نریمان کلافه سرشو پایین انداخت. دستمو از دستش کشیدم و با گریه گفتم اگه نیومده بودم یا اگر دیرتر اومده بودم همه چیز تموم شده بود. من اشتباه کردم که فکر کردم تو هنوز دوستم داری. فکر کردم اگر بیگناهیم رو ثابت کنم همه چیز میشه این قبل. اما تو قبل از اثبات بیگناهیم داشتی با یکی دیگه ازدواج میکردی. اونم کسی که زندگیمون رو نابود کرده بود. اینا رو گفتم و یه نفس شربت و سر کشیدم، چون نیاز داشتم کمی جون بگیرم تا از اون خونه دور بشم، از آدمایی که فقط ادعای عاشقی میکردن. به عمل که میرسیدم و تبل تو خالی بودن. خواستم از جا بلند شم که نریمان مانعم شد. دست روی دست سردم گذاشت و گفت بمون فرشته. پام سوز شد. دلم شکسته بود، اما قلبی که برای این مرد میزد رو نمیتونستم نادیده بگیرم. شاید اشتباه میکردم، اما اختیار دل آدم که دست خودش نیست. نریمان کمی به هم نزدیک شد و با صدای آرومی گفت همه چیز از کنترل من خارج شده بود. حس می‌کردم توی باطلاق گیر افتادم. هر روز و هر لحظه مدارک بیشتری به دستم می‌رسید از نورو زدن تو. به من حق بده فرشته. حق بده وقتی عالم و آدم علیه تو هستن شک کنم بهت. بهش حق میدادم. نه، ابداً. صدایی توی سرم گفت تو هم به نریمان شک کردی. بعد اون تماسای مشکوک، بعد اون عکس‌ها، تو هم فکر کردی نریمان داره بهت نارو میزنه. پس چطور تو انقدر نسبت بهش دلچرکین نشدی؟ چطور مهرشو واسه همیشه از دلت بیرون نکردی؟ واسه همین سری تکون دادم و گفتم عالم و آدم علیه من بودن. تو چرا یه بار حرف منو باور نکردی؟ چرا صبر نکردی تا بیگناهی من ثابت بشه؟ چرا قبل از تولد این بچه خواستی عقد کنی؟ رو گرفت ازم و با یه حالت پشیمونی گفت اشتباه کردم. تو عمل انجام شده قرار گرفتم. این مدت فشار زیادی روم بود. از دوستا همکار گرفته تا فامیل. جواب آزمایشام رو به چند تا دکتر دیگه نشون دادم. همشون نظرشون این بود که من هرگز نمیتونم بچه دار بشم. با این وجود بازم حسی به هم میگفت شاید دارم اشتباه میکنم. نمیتونستم باور کنم که تو جز من به مرد دیگه ای نگاه کرده باشی. چه رسد به این که به اینجای حرفش که رسید کمی مکث کرد و بعد ادامه داد. من حتی لحظه‌ای که عاقد داشت خطبه رو میخون تو سرم بود که از سر اون سفره لعنتی بلند شم. مطمئن باش اگه نیومده بودی قبل از بله گفتن سوزان خودم همه چیزو به هم میزدم. دست روی شکمم گذاشتم و گفتم من تا همین چند ساعت قبل بیمارستان بودم. وقتی شنیدم میخوای ازدواج کنی انقدر حالم بد شد که افتادم روی لکه بینی. سرم رو بالا گرفتم و سعی کردم جلوی گریه و لرزش صدام رو بگیرم و ادامه دادم من مانعی برای ازدواجت نمیشم. نه الان نه هیچ وقت دیگه. با هر کی که دوست داری میتونی ازدواج کنی. اما قبل از تولد بچم حق نداری این کارو بکنی. تا بیگناهی من و دغل‌بازی سوزان بهت ثابت نشده حق نداری. من هیچی ازت نمیخوام. حتی وقتی این بچه به دنیا اومد و فهمیدی بچه خودته باز هم هیچی ازت نمیخوام. اما نمیتونم بشینم و نگاه کنم که هر کس و ناکسی انگ ناپاکی به طفل معصوم من بزنه. نریمان نفس عمیقی کشید و گفت چند لحظه اینجا میمونی؟ خیلی زود برمیگردم. بی حرف سری تکون دادم. اگر میخواستم برمم جونی برای رفتن نداشتم. نریمان با عجله به سمت ساختمون رفت. با رفتنش رضا اومد تو آلاچیق. کنارم نشست و با نگرانی گفت خوبی آبجی؟ بچم بدجور لگد میزد. شکمم به شدت درد میکرد و راه نفسم گرفته بود انگار. چنگی به گلوم زدم و زمزمه کردم خوبم داداش، یکم بمونم بعد میریم. کمی بعد صدای شلوغی و همهمه از سمت سالن به گوشم رسید. کنجکاو و عقب برگشتم. در سالن باز شده بود و عده زیادی از مهمونا از سالن بیرون زدن. از طرف دیگه صدای داد و فریاد سوزان می اومد. جیغ میکشید و منو فحش میداد و تهدید میکرد. زنک بی آبرو خجالت نمیکشید جلوی این همه آدم اینطور صداشو انداخته بود رو سرش و فحش میداد. رضا نگران از جا بلند شد و گفت عاقدم داره میره. انگار واقعا مراسمشون به هم خورد. نفسی از سر آسودگی کشیدم. این کار نریمان برام بی نهایت ارزش داشت. تا قبل از اینکه بره حرفشو باور نداشتم که گفته بود حتی اگر نرسیده بودیم
این مراسم رو به هم می‌زدم. اما الان حس می‌کردم دروغ نمی‌گفته. کمی بعد برادر سوزان در حالی که بازوی سوزان رو گرفته بود به سختی از سالن کشیدش بیرون. سوزان اما عین ماده ببر خشمگین فریاد می‌زد و من و نریمان رو فحش می‌داد و تهدید می‌کرد که چون آبروش رفته ما رو راحت نمیذاره و منو بی آبروتر از قبل میکنه. میگفت نمیذاره آب خوش از گلومون پایین بره. میونه همون داد و بیداد داشت یهو چشمش به من افتاد و فریاد زد من تو یه حیله‌گر هر جایی رو راحت نمیذارم. تو و اون بچه ناپاکت رو از هستی ساقط میکنم. فقط بشین و تماشا کن. فکر کردی بازی کردن با آبروی من تاوان نداره؟ تاوان داره، خوبم داره. حالا بشین و ببین چه بلایی سرت میارم. اینا رو میگفت و تلاش میکرد از دست برادرش رها بشه و به من حمله کنه. رضا اما عین سدی جلو میستاده بود و نریمان با عصبانیت در تلاش بود سوزان رو بیرون کنه که یه دفعه برادر سوزان با عصبانیت رهاش کرد و فریاد زد بسه سوزان، دهن تو ببند و تموم کنین مسخره بازی رو. سوزان شوکه از برخورد برادرش کنترلش رو از دست داد و زمین خورد که برادرش با خشم گفت بسه سوزان، این همه نقشه و حیله و نیرنگ واسه چی؟ واسه به دست آوردن مردی که روزی خودت اصرار داشتی به طلاق گرفتن ازش. اما تا دیدی این مرد زندگی خوبی داره زمین و زمانو به هم دوختی تا شک به دلش بندازی و زندگیشو ویرون کنی. گند زدی به زندگی خودت و یه عمر رفاقت من و نریمان. گند زدی به آبروی من. تموم کنیم مسخره بازی رو. بس دیگه. بعدم بی توجه به خشم سوزان رو کرد به نریمان و گفت حلالم کن داداش، من در حقت بد کردم. و خم شد و زیر بازوی سوزانو گرفت و گفت سوزانو میبرم میام با هم حرف میزنیم. همه چیزو برات توضیح میدم. بعدم بی توجه به تقلا کردنای خواهرش اونو کشون از ساختمون بیرون برد. سوزان اما تا لحظه آخر جیغ میزد و به برادرش بد و بیراه میگفت. این زن انگار به جنون رسیده بود. با حرفای برادرش انگار دنیا رو به هم داده بودن. باورم نمیشد که بالاخره حقیقت داره برملا میشه. بیگناهیم که ثابت میشد. اون وقت میخواستم ببینم نریمان میخواد چیکار کنه. چطور اصلا میخواست تو روم نگاه کنه. اما اون وقت نوبت من بود. نوبت من که دیگه به راحتی نبخشمش. هیجان زده از جا بلند شدم. انگار جون تازه گرفته بودم. همون لحظه بود که مجید سراسیمه از سالن بیرون زد. نریمان نگاه تندی بهش انداخت و گفت تو کجا؟ مجید دست پاچه گفت کار پیش اومده واسم. باید برم. سریع از جا بلند شدم و گفتم نزار جایی بره. این مرد و زنش، سوزان و برادرش، ماندانای عوضی و اون لنده هوری که باهاش دوست بود و زنی که تو خونت کار میکنه و بهش عین چشمات اعتماد کامل داشتی، همشون تو این نقشه شوم دست داشتن. همشون دست به دست هم دادن تا منو بیچاره کنن و زندگیمونو خراب کنن. چند ماه زندگی رو به کام من تلخ کردن. بهترین روزهای زندگیم رو جهنم کردن. من از هیچ کدومشون نمیگذرم. تا تاوان تک تک روزای تلخ منو ندن، دست از سرشون بر نمیدارم. نریمان که انگار تازه پرده ها از جلوی چشمش کنار رفته بود، نگاه بدی به مجید انداخت. مجید دست پاچه گفت من که نمیفهمم این زن چی میگه. اصلا من کاری به این کارا ندارم. نریمان با لحن بدی گفت برو تو مجید. تا تکلیف این ماجرا مشخص نشده کسی حق نداره پا از این خونه بیرون بذاره. بعدم به سمت مجید رفت و بازوشو گرفت و کشوندش تو سالن. رضا سری به نشونه یه تأسف تکون داد و گفت میخوای بری تو؟ گفتم آره داداش، باید برم و انگایی که بهم زدن و تهمتایی که بهم روا رفته رو از روی پیشونیم بردارم. من خطایی نکردم که بابتش ترسی داشته باشم. وارد سالن که شدم چشمم به سیما افتاد. با رنگ و روی پریده و دستایی که به وضوح میلرزید روی مبل نشسته بود. مجیدم با فاصله ازش نشسته بود و مدام غرغر میکرد که باید بره و دیرش شده. اصلا نمیدونستم چرا نریمان مجیدو واسه مراسمش دعوت کرده بود. تا زمانی که نریمان با من بود که با مجید دشمن بود. حالا چی شده بود یهو با هم دوست شده بودن. نریمان با دیدنم به سمتم اومد. پشیمون نگام کرد و اشاره‌ای به مبل 2 نفره کرد و گفت بیا اینجا بشین، میگم واسط یکم خوراکی بیاره. بی حرف رو به روی سیما نشستم و خیره شدم بهش. سیما اما حتی سرش رو بالا نمی گرفت. رضا هم کنارم ایستاده بود و 6 دنگ حواسش به اون آدما بود تا آسیبی به من نزنه. چند دقیقه بعد وقتی داشتم چای گرمی که آقا هیدر آورده بود و می‌خوردم، سر و کله برادر سوزان پیدا شد. با دیدن من سرش رو پایین انداخت. توی چشم هم زدن سالن خونه شبیه به دادگاه شده بود. برادر سوزان با فاصله از ما روی صندلی نشست که نریمان بی‌طاقت گفت حرف بزن، بهم بگو اطرافم چه خبره. این همه دروغ و دغل و نقشه کار کیه؟ برادر سوزان کلافه نفس عمیقی کشید و بعد از سکوتی کوتاه به حرف اومد. چند ماه قبل یه روز که سر کار بودم، فرشته خانم پریشون حال اومد سراغم. اومد و ازم سراغ سوزانو گرفت.
با خونه و محل کار سوزان تماس گرفتم اما پیداش نکردم. همونجا بود که متوجه شدم سوزان مرخصی گرفته. 1-2 روز بعدش بود که فرشته خانم با یه سری عکس اومد سراغم. از روی عکس‌ها متوجه شدم تو کدوم هتل هستید، چون چند باری هم قبلا با هم رفته بودیم. واسه همین تماس گرفتم و به سختی سوزانو پیدا کردم. سوزان اما قسمم داد تا صبر کنم. گفت پشیمون شده و تازه فهمیده چقدر تو رو دوست داره. منم حقیقتا نتونستم جلوشو بگیرم. همیشه گفتن دروغ اولش سخته. بعدش انگار دروغ گفتن واسه آدم راحت میشه. وقتی اومدی سراغم و دروغ اولو بهت گفتم، سختم بود. اما انگار بعدش دیگه راحت بود. البته یه جورایی مجبور شدم. من ناخواسته وارد این بازی شده بودم. عذاب وجدانم و حتی لحظه‌ای رهام نمی‌کرد. همش صورت پریشون فرشته خانم میومد جلوی چشمم. نریمان با صدایی بهت زده گفت: اون عکسایی که به دست من رسید، یه شب نبودن فرشته، اون نشونه‌ها، در مورد اونا چی میدونی؟ برادر سوزان از جا بلند شد و گفت: والا من زیاد وارد این بازی کثیف نشدم نریمان. سوزانم نمیخواست من چیز زیادی بدونم. فقط اینو بدون که هر چی دیدی و شنیدی نقشه بوده. نقشه شوم و کثیفی که سوزان و این مرد با کمک هم ریخته بودن تا انتقامشون از شما بگیرن. خدمتکار خونتم دست داشته تو این ماجرا. چطورشو نمیدونم. بهتر از خودشون سوال کنی. اشارهش به مجید بود. مجیدی که با شنیدن این حرف با عصبانیت از جا بلند شد و گفت: چی میگی واسه خودت مرد حسابی؟ من چرا باید با خواهر تو هم دست بشم؟ اصلا من و اون چه دخلی به هم داریم؟ بحث بینشون که بالا گرفت چنگی به بازوی رضا زدم و با گریه نالیدم: منو از اینجا ببر داداش. رضا سریع از جا بلند شد و زیر بازومو گرفت. حالا که بیگناهیم ثابت شده بود دیگه دلیلی برای موندن نداشتم. اما به محض اینکه بلند شدم نریمان گفت: چرا پا شدی فرشته؟ میخوای جایی بری؟ جوابشو ندادم و از رضا خواستم کمکم کنه بریم بیرون و سری راه افتادیم و وارد حیاط شدیم. جلوی در ورودی صد راه هم شد. پشیمون بود. اینو از چشماش میخوندم. همونطور که دستش حائل بود گفت: کجا میری با این حالت فرشته؟ بمون دکتر خبر کنه. لبامو به هم فشردم و با بغض خواستم از کنارش رد بشم که دوباره مانع شد. رضا با اخمایی در هم گفت: برو پی کارت نریمان. مگه نمیبینی نمیخواد اینجا بمونه؟ کم این مدت داغ به دلش نذاشتی. ولش کن. نریمان اما با التماس گفت: فرشته جان، تو شرایطت خوب نیست. نمیشه تنها بمونی. سر بالا گرفتم و گفتم: من الان 7 ماهه که حاملم. نزدیک به 5 ماهه شد تک و تنها بودم و تو اصلا واسط مهم نبود. الانم نمیخوام ببینمت. بمون تا این بچه به دنیا بیاد. بعدش ببرش هر جایی که میخوای ازش آزمایش بگیر تا مطمئن بشی این بچه خودته. بعدش تو رو به خیر و منو به سلامت. اینا رو گفتم و کنارش زدم و به سمت در حیاط رفتیم. نریمان هل زده دوید دنبالمون. چی میگی فرشته؟ خواهش میکنم بیا حرف بزنیم درستش کنیم. سرد و بیرو تو چشماش نگاه کردم و گفتم: من حرفامو زدم. زیادم حرف زدم. 1000 بار بهت گفتم داری اشتباه میکنی. اما یه بار به حرف من گوش نکردی. مگه نمیگی دکتر رو گفتم بچه دار نمیشی؟ پس هنوزم باید شک داشته باشی به این بچه. سرشو پایین انداخت و با صدای ضعیفی گفتن شاید یه معجزه بوده. اینو میدونستی اما بازم نخواستی بهم فرصت بدی. برو نریمان. برو با تمام اون آدمایی که تو این ماجرا نقش داشتن حرف بزن تا ریز و درشت این ماجرا واسط روشن بشه. هر وقت ذره شک و تردید تو دلت نمون اون وقت بیا. اینو گفتم و با قدمایی بلند از خونه بیرون زدم. انگار بار سنگینی از روی شونه‌هام برداشته شده بود. انگار بعد از مدت‌ها میتونستم نفس بکشم. خواستیم همراه رضا بریم سمت خیابون اصلی تا ماشین بگیریم که ماشین نریمان درست جلوی پامون نگه داشت. رضا کلافه گفت: این مردکم دستبردار نیست. میخوای سوار شیم؟ سری به نشونی مثبت تکون دادم و در عقبو باز کردم. جونی واسه راه رفتن تا سر خیابون نداشتم. از طرفی چیز پنهونی از نریمان نداشتم که بخوام خودمو مخفی کنم. اونی که باید شرمنده و خجل بود اون بود، نه من. در ضمن وظیفه‌ش بود منو برسونه خونه. بچه اونو به شکم داشتم. سرمو به پشتی صندلی تکیه دادم و چشم بستم. رضا و نریمان داشتن آروم با هم حرف می‌زدن. ولی من اونقدر خسته بودم که فقط می‌خواستم بخوابم. نیم ساعت بعد ماشین نریمان جلوی در خونه نگه داشت. خودش هم به سمت من برگشت و با صدای آرومی گفت: بهتری؟ بی توجه به سوال نریمان رو به رضا گفتم: داداش میتونی امشب پیش من بمونی؟ اون شب انگار اصلا دلم نمیخواست تنها بمونم، چون زیر دلم کمی درد میکرد و میترسیدم اتفاقی واسم بیفته. رضا نفس عمیقی کشید و گفت: اگه بخوای حتما میمونم. نریمان اما سری گفت: خودم پیشت میمونم. در ماشین رو باز کردم و بی‌حوصله گفتم:
تو برگرد خونت که کارای واجب تری داری. باید به حساب شیادای اطرافت برسی. همونایی که اینه چشمت بهشون اعتماد داشتی. و بی توجه بهش رفتم سمت خونه و درو باز کردم. کسی داشت پشت سرم می اومد که حدس می‌زدم داداش رضا باشه. اما وقتی داشتم در سویتو باز می‌کردم، بوی عطر نریمان به مشامم رسید. راستش ته دلم بدم نمی‌اومد نریمان پیشم بمونه. اما خب غرورم اجازه نمیداد. روی مبل نشستم و چشم بستم. نریمان در خونه رو بست و نزدیکم شد. از درون می‌لرزیدم. حس کردم بهم نزدیک شد و جلوی پام روی زمین نشست. کمی بعد دست گرمش رو روی پام قرار داد. فرشته جان. چونم لرزید و قطره اشکی بی‌محابا روی گونم سرازیر شد. تا دنیاست من بگم ببخشید و تو نبخشی حق داری. به خدا که روی نگاه کردم به تو ندارم. من به این چیزا اعتقاد ندارم. اما انگار واقعا جادوم کرده بودن. انگار پرده جلوی چشممو گرفته بود. به خدا اونقدر همه چیز در هم پیچیده بود و اونقدر سند و مدرک بود که اصلا نمیفهمیدم چی به چیه. یعنی مغزم دیگه اصلا نمیتونست کار کنه و به چیزی غیر از اون چه که بهم نشون میدادم فکر کنه. وقتی داداش سوزان گفت همه چی نقشه بوده، انگار تازه به یاد حرفای تو افتادم و فهمیدم چطور رکب خوردم. چی کار کنم فرشته؟ واسه چی کار کنم که دلت با هم صاف بشه؟ دستشو با اکراه کنار زدم و از جا بلند شدم و بی حرف به سمت آشپزخونه رفتم. نریمان دنبالم اومد. چرا پا شدی؟ برو بشین، من برات شام درست میکنم. چی دوست داری؟ به سمت چرخیدم و انگار که نه انگار اتفاقی افتاده باشه، بی ما قدمه گفتم واسم کباب تابه‌ای درست کن. گوشت تو فریزر هست. برنجم بذار. ابروی بالا انداخت و با تعجب گفت من که بلد نیستم. شونه بالا انداختم و همونطور که از کنارش رد می شدم گفتم میرم 2 ساعتی استراحت کنم. واسه شام بیدارم کن. روی تخت دراز کشیدم و دستی به شکمم کشیدم. اونقدر خسته بودم که بلافاصله یه دوش گرفتم و بعد خیلی زود چشمام گرم شد و خوابم برد. با صدای ضربه‌ای که به در خورد چشم باز کردم. اتاق تاریک بود و اصلا نمیدونستم چه ساعتی از شبانه روزه و اصلا کجام. در اتاق که باز شد و باریکه نور واردش شد، گیج و منگ از جا بلند شدم. نریمان بود. دیوار کوب و روشن کرد و قدمی به داخل گذاشت. نگاه تندی بهش انداختم و سری رو سریم و روی سرم انداختم. نریمان کمی خودش رو جمع و جور کرد و گفت شام آماده است عزیزم. بی حرف از جا بلند شدم و به سمت در اتاق رفتم و بدون اینکه سرم رو بالا بگیرم اخمی کردم و گفتم برو کنار، میخوام برم دست و صورتمو بشورم. چشمی گفت و از در فاصله گرفت. بعد از شستن دست و صورتم به سمت آشپزخونه رفتم. بوی کباب تابه‌ای کل خونه رو گرفته بود. حالا نریمانی که تو عمرش یه استکانم نشسته بود چطور کباب تابه‌ای درست کرده بود و والا که نمیدونستم. واسه شام یه میز 2 نفره چیده بود. یه دسته گل بزرگ وسط میز بود و یه جعبه کادویی قرمز. بدون اینکه نگاهی به اون گل و کادو بندازم با اخمایی در هم مشغول کشیدن غذا شدم. نریمان روبروم نشست و بعد از کمی دست کردن گفت نمیخوای کادو تو باز کنی؟ واسه تو خریدم. بی‌حوصله گفتم نه، تو هم وقت تو تلف نکن. من عادت دارم شب تنها بخوابم. هر چه زودتر برگرد برو خونت. روی صندلی کناریم نشست. دلم داشت حالی به حالی میشد، اما نمیخواستم به این زودی وا بدم. یعنی نباید وا میدادم. دستش که به سمتم اومد به تندی به سمتش برگشتم. چی کار میکنی؟ برو عقب. انگار یادت رفته تو به من نامحرمی. اما فرشته، غرغر کنم گفتم چیه؟ فرشته و زهر مار. فکر کردی همه چی تموم شده؟ 1 دقیقه دیرتر رسیده بودم الان تو هجله بودی. الانم اگر اینجایی خیال نکن بخشیدمت. اینجایی چون من به خاطر بچه تو حالم بد بوده و نمیخواستم به کسی زحمت بدم. الانم حالم خوبه، غذام رو میخورم و میخوابم. تو هم برو پی زندگیت. با التماس گفت چی کار کنم فرشته؟ چی کار کنم که فراموش کنی؟ خیره شدم تو صورتش و گفتم فراموش نمی کنم نریمان. تا دنیاست خاطری تلخ اولین حاملگیم رو فراموش نمی کنم. سنگین ترین جواهرات، بزرگترین دسته گلا هم نمیتونه بار غم سنگینی که این مدت رو قلبم بوده رو از بین ببره. تا صبح بشین و معذرت خواهی کن. فکر کردی چیزی عوض میشه؟ 6 ماهی که من با درد و رنج گذروندم برمیگرده؟ اعتمادی که بهم نداشتی چی؟ برو نریمان، برگرد خونت. کاری داشتم باها تماس میگیرم. البته اگر 2 روز دیگه دوباره سر سفره عقد با یه زن دیگه نشینی. چنگی به موهاش زد و کمی ازم فاصله گرفت. معلوم بود حسابی کلاف است. نادیده گرفتمش و بعد از خوردن غذا ظرفا رو تو سیم گذاشتم و بی‌حوصله به سمت اتاقم رفتم و درو بستم تا بفهمه باید بره. تا نیمه‌های شب اما خواب چشمم نمیومد. نمیدونستم نریمان رفته یا نه. دلم نمیخواست بره. دلم میخواست اونقدر بمونه و نازمو بکشه تا بالاخره دلم باهاش صاف بشه. آهسته از جا بلند شدم و از اتاق بیرون زدم.
نور ملایم آباژور محیط سالن رو روشن کرده بود. آشپزخونه تمیز بود و ظرفا شسته شده بود. دسته گل و کادو هنوز روی میز بود و نریمان بدون هیچ راه اندازی روی کاناپه خوابیده بود. با دیدنش لبخند بیجونی روی لبام نشست. همین که نرفته بود دنیای ارزش داشت واسم. تا دم در اتاق رفتم، اما برگشتم و نگاش کردم. تو خودش جمع شده بود. عادت نداشت بدون رو انداز بخوابه. حتی تو گرمترین ساعت روزم باید حتما یه چیزی روش مینداخت تا خوابش ببره. تازه کمر درد داشت و جز روی تخت هیچ جای دیگه‌ای راحت نبود. یه پتوی نازک از تو اتاق برداشتم و برگشتم تو سالن. آهسته پتو رو روش انداختم. هنوز کمر صاف نکرده بودم که یهو چشم باز کرد و خیره شد بهم. ترسیده و معذب عقب رفتم و خواستم به سمت اتاقم برم که از جا بلند شد و صدام زد. فرشته، صبر کن. ایستادم اما برنگشتم سمتش. که گفت فرشته، برگرد خونه. بذار خیالم بابت تو راحت باشه تا بعدش بتونم به خدمت اونایی که تو این ماجرا دست داشتم برسم. دستمو مشت کردم و آهسته گفتم من چند ماهه با همین وضعیت دارم تنها زندگی میکنم. ضمن این که من دیگه هرگز پامو تو اون خونه نمیذارم. سریع از جا پا شد و اومد نزدیکم. گوشه آستینمو گرفت و گفت خونه رو عوض میکنم. اصلا میرم هر جا تو بخوای. فقط کنارم باش. فقط منو ببخش. بگذر از من. بی جواب گذاشتمش و به سمت اتاقم رفتم و بی توجه به صدا زدناش درو بستم و قفل کردم. قرار نبود منو راحت به دست بیاره تا بعدها دوباره سر حرف هر کس و ناکسی بخواد بهم شک کنه. صبح زود با صدای باز و بسته شدن در سالن چشم باز کردم. موهای پریشونمو جمع کردم و از رو سری سر کردم و از اتاق بیرون زدم. نریمان نون سنگک تازه خریده بود. به حق کارای ندیده. تصور نریمان تو صف نونوایی هم سخت بود. مردی که من میشناختم به عمرش پا به نونوایی نذاشته بود. منو که دید لبخندی زد و گفت ببخشید، دستم پر از خرید بود. در از دستم در رفت و محکم بسته شد. بیدارت کردم. بوی نون حسابی گرسنم کرده بود. رفتم سمتش و دست دراز کردم و یه تیکه نون کندم و گذاشتم دهنم که گفت خالی نخور، میخوام نیمرو بذارم. سرد و بیروح گفتم تو نمیخوای بری خونه‌ات؟ دلخور نگام کرد و گفت بدون تو نه. با طعنه گفتم این همه وقت بدون من راحت زندگی تو کردی. ادای مردای عاشق پیشه رو در نیار که اگه دیروزم به سرم نزده بود و نیومده بودم الان داشتی مقدمات ماه عسل با عشق تو میچیدی. شایدم داشتین اولین صبحونه 2 نفره بعد از عقدتون رو میخوردید. وا رفته قدمی به عقب برداشت و رفت تو آشپزخونه و مشغول درست کردن نیمرو شد. هم دلم خنک میشد از چزوندنش، هم دلم کباب بود از قصه خوردنش. معلوم نبود تا کی باید با این احساسات ضد و نقیض دست و پنجه نرم می‌کردم. البته بخشی از این احساسات ضد و نقیض برمیگشت به بارداریم. دکتر گفته بود به خاطر به هم خوردگی و هورمونا این تضاد احساسات رو حتما تجربه می‌کنی و من الان دقیقاً تو همون حالت بودم. نریمان سینی صبحونه رو جلوم گذاشت و گفت من یه سر باید برم شرکت، بعدم باید برم خونه. تو نمیای؟ بدون اینکه نگاش کنم گفتم میری چیکار؟ باید برم تکلیف یه سری چیزا رو مشخص کنم. دیشب با برادر سوزان حرف زدم. میخوام شراکتم رو باهاش به هم بزنم. مجیدم تو همون شرکت کار میکنه. میخوام اول از همه اونو اخراج کنم. بعدم سیما رو بندازم بیرون. نیشخندی زدم و گفتم تو که هنوز اصل ماجرا رو نمیدونی آقا نریمان. عادت داری همینقدر هولکی و هیجانی عمل کنی؟ البته این چه سوالیه؟ من که خودم زخم خورده همین عادتتم. بیقرار روی صندلی نشست و گفت میخوام برم اصل ماجرا رو بفهمم. میخوام بفهمم این آدما برای نابود کردن زندگی من تا کجا پیش رفتن. اینو که گفت کمی به فکر فرو رفتم و بعد گفتم پس صبر کن منم میام. به سمت اتاق رفتم. لباس پوشیدم و به عمد آرایش کردم. موهامو بالای سرم بستم و عطر زدم و با لبخندی پر از غرور از اتاق بیرون زدم. دیگه لازم نبود سرمو پایین بندازم. البته که قبلش هم لازم نبود. اما حالا که همه چیز رو شده بود، سر من بالاتر از همیشه بود. قرار شد اول بریم خونه تا تکلیف اون سیمای عوضی رو روشن کنیم. زنی که به قول نریمان سالهای زیادی بهشون خدمت کرده بود. ماری که داشت تو آسیم پرورش میداد. شونه به شونه نریمان از ماشین پیاده شدم. تو کل مسیر داشتم به این فکر می‌کردم که من اگر جای سیما بودم تا حالا وسایلمو جمع کرده بودم و از اونجا فرار کرده بودم. اما انگار نریمان زرنگ‌تر از این حرفا بود که بذاره به این راحتی این آدم‌ها از دستش قصر در برن. حیدر آقا باغبونی که برای خونه گرفته بود و مأمور کرده بود تا مانع خروج سیما بشه. اینو از کجا فهمیدم؟ از اونجایی که وقتی وارد خونه شدیم حیدر آقا جلو دوید و گفت خوبین آقا، همونطور که دستور دادید نذاشتم از خونه بره بیرون. البته حریف برادرزادتون نشدم، اما سیما خانم تو اتاق خودشه. درو هم قفل کردم روش.
با اجازهتون خانمم اومده کمکم باشه. نریمان سری تکون داد و تشکر کرد. در سالن باز کرد و عقب ایستاد و با احترام از من خواست وارد بشم. سالن خونه جمع جور شده بود و هیچ خبری از تدارکات مراسم روز قبل نبود. انگار نه خانی رفته بود نه خانی اومده بود. مطمئن بودم دستور نریمان بوده. آقا حیدر که انگار میخواست کل خدماتش به چشم بیاد تون تون پشت سرمون اومد. اینا رو همه خودم و زیور جمع کردیم آقا. همه چیز شده این روز اولش، همونطور که دستور داده بودید. نریمان دستش رو حائل کمرم کرد و زیر لب گفت بشین عزیزم، زیاد سر پا نمون. پشت چشمی نازو کردم و نشستم. نریمانم برای آوردن سیما همراه حیدر به سمت اتاقش رفتن. کمی بعد صدای گریه و التماس سیما به گوش رسید. تو رو به خدا منو ببخشید آقا. به خدا من گناهی ندارم. من یک کلفت جزم که مجبور شدم. خدا شاهده نمیخواستم. نریمان اما با بیرحمی سیما رو کشون آورد تو سالن و حالش داد سمت من. درست جلوی پای من زمین خورد و گریه‌اش شدت گرفت. باورم نمیشد که بالاخره تشت رسوایی این آدمای عوضی افتاده و داره آبروشون میره و دستشون واسه همه رو میشه. با نفرت نگاش کردم. بعد از ماندانا بیشتر از همه از این زن نفرت داشتم. من هیچ ظلمی به اون نکرده بودم. تو خونم کار میکرد اما همیشه باهاش دوستانه رفتار کرده بودم. هیچ وقت نگاه از بالا پایین بهش نداشتم. همیشه بیشتر از حقوقش بهش پول میدادم تا تو خرجی خانواده‌اش نمونه. چون خودم زندگی سختی داشتم و درکش میکردم. به بهونه عیدی و تولد بچه‌هاش پول تو پاکت میذاشتم و بهش میدادم. بیشتر اینا رو حتی خود نریمان هم خبر نداشت. اما اون با زندگی من چیکار کرده بود؟ نمک خورده بود و نمکتون شکسته بود. سیما با دیدنم گریه شدت گرفت. دست دور پام حلقه کرد و حقیق کنان گفت تو رو به خدا خانم، شما یه چیزی بگید. به خدا من مجبور بودم. سوزان خانم راه و بیراه صد راه هم میشد. 1000 جور وعده وعید بهم داده بود. تهدیدم کرده بود. پامو عقب کشیدم و با بیرحمی گفتم چی کم داشتی تو این خونه که دل به وعده وعیدای سوزان دادی؟ چی داشتی که اصلا به خاطر رو تهدید کنه؟ و رو کردم به نریمان و با صدای لرزونی گفتم واسه چی این زنو تو خونت نگه داشتی؟ بوی تعفن نارو زدنش داره حالمو به هم میزنه. جلو پلاسشو بده بهش، گورشو گم کنه بره پیش همون زنی که بهش خدمت میکرده. نریمان شونه سیما رو گرفت و از جا بلندش کرد و با عصبانیت گفت حرف بزن. بگو دقیقاً چه غلطی کردی؟ سیما حقیق کنان نالید. سوزان خانم چند هفته بعد از عقد شما اومد سراغم. ازم خواست براش خبر ببرم. در مورد رابطه شما. دنبال یه نقطه ضعف میگشت تا به وسیله اون به زندگی شما آسیب بزنه. به خدا اولش من باهاش همکاری نمی‌کردم. میترسیدم دستم رو بشه. ولی بهم طلا و پول داد. بهم وعده یه خونه داد. گفت اگر کاری کنم که شما خانوما طلاق بدید و با اون ازدواج کنید، خونه رو به نامم میزنه. من یه مستاجر بودم. آرزوم بود سقف بالای سرم مال خودم باشه. خام شدم آقا. نادونی کردم. هر بار خانم جایی میرفتن بهشون گزارش میدادم. بابت هر گزارشی که میدادم کلی پول بهم میدادن. من رومسیا. من از روز اول میدونستم ماندانا از طرف سوزان اومده. اولش میخواستن خانمو توی خونه بیهوش کنن و بعد به اینجای حرفاش که رسیده بود مدام دستاشو به هم میمالید و گریه امونشو بریده بود که با تشر نریمان ادامه داد. همون مردی که با ماندانا بود میخواست تعرض کنه به خانم. اما من راضی نشدم. خانم شما یادتونه یه بار که بعد از اون ماجراها میخواستم بیان خونه من دست به سرشون کردم؟ یادتون هست؟ میخواستم به شما نزدیکتر بشن و درست شبی که آقا برمیگشت جوری برنامه ریزی کنن تا شما با اون مرد با وضع بدی تو تختتون باشید. اما من خدا شاهده که من کمک کردم که پاشون به این خونه باز نشه. چهره در هم کشیدم و با نفرت گفتم من خودم نذاشتم بیان. خودم بهت گفتم بهشون بگو من رفتم ده. خواسته خدا بود که شک کردم بهشون و دیگه راشون ندادم. وگرنه معلوم نبود چه بلایی سرم میومد. تو چطور آدمی هستی سیما؟ چطور میتونی تو چشمای من نگاه کنی و اینقدر راحت دروغ بگی؟ نریمان با حالی خراب گفت این نقشه ها رو سوزان ریخته بود. سیما حقیق کنان نالید. بله آقا. اما وقتی دید این نقشه جواب نداده و خانم اونا رو راه نداده به فکر راه دیگه ای افتاد. خانم که از خونه بیرون رفتن من بهشون خبر دادم. بعدم نفهمیدم چی شد که خانم اون شب دیگه بر نگشتن. من غلط کردم آقا. به خدا پشیمونم. تو رو خدا یه فرصت دیگه بهم بدید. فقط یه فرصت. به خدا اگه از اینجا بیرونم کنید هیچ جایی رو ندارم. نمیدونم چجور باید نون خودم و بچه‌هامو در بیارم. نریمان با خشم یقه سیما رو گرفت و کشوندش سمت در خروجی. سیما گریه میکرد و التماس میکرد تا کاری کنم براش. من اما دیگه دلم برای هیچ کس نمیسوخت.
اونم واسه آدمای پستی که زندگیم رو به جهنم تبدیل کرده بودن. سرمو به پشتی مبل تکیه دادم و چشمامو بستم. هنوز اولش بود. مونده بود تا انتقامم رو از تک تک آدمایی که منو به این حال روز انداخته بودن بگیرم. سیما رو بدون حتی یه تیکه از لباساش از خونه انداختن بیرون. صدای فریاد نریمانو میشنیدم که بهش میگفت بره و به سوزان خدمت کنه، بلکه صدقه سر خبرچینیاش پولی کف دستش بذاره. نریمان که برگشت تو سالن با صورتی خیس از اشک خیره بودن به جایگاه عقدشون، به جایی که سفره عقدشون رو انداخته بودن، به مبلی که 2 نفرشون روش نشسته بودن. البته که الان هیچی از اون مراسم باقی نمونده بود، اما دیدن همون مبل درست تو نقطه‌ای که نشسته بودن حالمو بد کرده بود. نریمان با دیدن گریه‌ام هول زده جلو اومد. چی شده فرشته جان؟ دیدی که بیرونش کردم. سست و بیجون از جا بلند شدم. تحمل موندن تو اون فضا رو نداشتم. نریمان هراسون گفت: کجا میری؟ کیفمو برداشتم و گفتم: میرم خونم. اینجا نفسم میگیره. چیزی به هیدر گفت و سری دنبالم راه افتاد. میرسونمت عزیزم. بی‌حوصله از خونه بیرون زدم. در حیاطو که باز کردم، چشمم به سیما افتاد که هنوز دم در روی زمین نشسته بود و گریه میکرد. تا ما رو دید خودشو به سمتم کشوند و با گریه گفت: تو رو خدا خانم جان، تو رو به جون بچه‌تون. اسم بچه‌مو که آورد یه حقاتی کردم و عصبانی شدم. لگدی به مچ دستش زدم و با صدای بلندی گفتم: اسم بچه منو به زبون کثیفت نیار. گوشه ی لباسمو از چنگش بیرون کشیدم و با عجله سوار ماشین شدم و خیلی زود از اونجا دور شدیم. صحنه‌هایی که می‌دیدم شبیه به فیلم‌های فارسی بود. باور نمی‌کردم تو واقعیت اینطور اتفاقاتی بیفته. اینطور قشنگ بشه انتقام گرفت. انتقامی که درسته که روزهای از دست رفته منو به هم بر نمیگردون. اعصابی که ازم خورد شده بود و بر نمیگردون. اما حداقل دلم خنک میشد. باور نداشتم که دارم با چشم خودم خاری و ذلتشون رو میبینم. اون روز نریمان منو در خونه پیاده کرد و خودش برای رسیدگی به کارای شرکت رفت. تازه داشتم بساط نهار میچیدم که تلفن خونه زنگ خورد و نریمان ازم خواست نهار درست نکنم. از خدا خواسته روی مبل دراز کشیدم و کتابی برداشتم و مشغول خوندن شدم. هرچند از اون کتاب هیچی حالیم نمیشد. اونقدر که فکرم درگیر بود اصلا نمیفهمیدم چی میخونم. موقع نهار که شد سر و کله نریمان پیدا شد. از بیرون کباب خریده بود. درو که براش باز کردم غذا رو بالا گرفت و با لبخند گفت: شنیدم کباب واسه خانمای حامله خیلی خوبه. میگم بچه وزن میگیره. خصوصا اگر خود خانم حامله هم عاشق کباب باشه. سرد نگاش کردم و با طعنه گفتم: هنوز که مشخص نشده این بچه واسه توئه. زیادی داری بهش خوش خدمتی میکنی. نریمان که انگار بادشو خالی کرده بودن آروم گفت: چقدر زبونه تلخ شده. استاد تو ذوق زدنی. بی توجه بهش جلوی تلویزیون نشستم و پامو دراز کردم. نریمان مشغول آماده کردن ناهار شد و همزمان گفت: با برادر سوزان صحبت کردم. میخوام شراکتمو باهاش به هم بزنم. پوزخندی زدم و گفتم: صحبت کردی؟ هنر کردی آقا نریمان. میخواستی یه ناهارم دعوتش کنی. یه وقت از حرفات ناراحت نشده باشه. دست خوشم بهش دادی؟ به سوزان جون چطور؟ بابت خدماتش ازش تقدیر و تشکر کردی؟ نریمان از آشپزخونه بیرون اومد و نزدیکم شد. سر خودم رو جمع و جور کردم و گفتم: نزدیک من نیا. اصلا اومدی اینجا چیکار؟ پاشو برو خونت. نمیخوام مرد نامحرم تو خونم باشه. بهت زده نگام کرد و گفت: فرشته جان، چرا انقدر تلخ شدی؟ به تندی از جا بلند شدم و صدامو بالا بردم. دلیلشو نمیدونی؟ یعنی تو نمیدونی من چرا انقدر تلخ شدم؟ یه نگاه به من بنداز. یه لحظه خودتو بذار جای زنی که برای اولین بار حامله شده، زنی که تو تک تک روزای حاملگیش تنها بوده، زنی که بدترین تهمتا رو شنیده. از من چه انتظاری داری نریمان؟ خیال کردی با جلو اومدنت منم باید بپرم بغل تو گذشته رو فراموش کنم؟ ظلمی که در حقم کردی رو فراموش کنم؟ 10 ماه تموم به صورت موقت زنت بودم. تو یه مراسم جمع و جور و ساده عقدم کردی و گفتی به زودی عقد رو دائمی میکنی. اما بعدش چی شد؟ 10 ماه تموم هیچ حرفی از دائمی کردن عقدمون نزدی. اما واسه اون زنی که چیکار کردی؟ یه مراسم مفصل گرفتی با یه مهریه سنگین. انگار واسه اولین بار بود که داشتی عقدش میکردی. انگار نه انگار که چند سال قبل با هم سر یه سفره عقد نشسته بودید و جشن و مراسم گرفته بودید. من چی ازش کم داشتم که هیچ کدومش رو لایق من ندونستی نریمان؟ نزدیکم شد. بی توجه به تقلا کردنم دستشو دور تنم حلقه کرد و محکم بغلم کرد. تلاش کردم ازش فاصله بگیرم، اما نریمان قصد عقب کشیدن نداشت. محکم منو به خودش فشرد و گفت: آروم باش فرشته جانم. به مرگ خودم قسم من تنهات نذاشتم.
به تک تک همسایه ها سپرده بودم هوا تو داشته باشن، هر از گاهی واسط غذا بیارن، رفت آمده تو به هم گزارش بده. من حتی میدونستم فرید مدتی اینجا پیشت بوده. حقیقه گریم حتی لحظه‌ای بند نمی اومد و نریمان بی توجه به تقلا کردنم بوسه به دست و صورتم میزد و ازم میخواست ببخشمش. گرمای دستش دلمو زیر و رو میکرد. من عاشق نریمان بودم. البته که نمیتونستم در برابر نوازش‌های عاشقانش مقاومت کنم. اونقدر به کارش ادامه داد که بالاخره دست از تقلا برداشتم و سست شدم. نریمان منو به سمت مبل کشون. کمکم کرد روی مبل بشینم و خودشم کنارم نشست. بدون اینکه دستشو از دور کمرم برداره با ملایمت گفت: من خطا کردم عزیزم. اشتباه کردم. ولی یه بار، فقط یه بار خودتو جای من بذار. به خدا که تو بد مخمسه ای افتاده بودم. به خدا که منم آدمم. منم ممکنه خطا کنم. عقل کل که نیستم. استغفرالله، خدا که نیستم. بهم فرصت بده فرشته. بذار 2 ماه باقی مونده تا زایمان تو کنارت باشم. تو این فرصت قول میدم خونه قبلی رو بفروشم و هر جای این شهر که تو خواستی واسط خونه بخرم. اصلا از این شهر بریم. مجیدو اخراج میکنم. سرمایه‌مو از شرکتم میکشم بیرون. با تمام آدمایی که میخواستن بهمون آسیب بزنن قطع رابطه میکنم. بهت قول میدم بعد از این جز حرف تو حرف هیچ کسی رو باور نکنم. فرشته، عزیز دلم، به خاطر این بچه یه فرصت بهم بده. نذار دشمنامون به هدفشون برسن. ما میتونیم از نوع این زندگی رو بسازیم، جوری که همه حسرتشو بخورن. به سختی جلوی گریه‌مو گرفتم تا ولم کنه و بره. وقتی دیدار اومم رفت و ناهار رو آورد همونجا. کنارم نشست و برام غذا کشید و ازم خواهش کرد غذامو بخورم. ناهار رو که خوردیم نریمان خودش ظرفا رو جمع کرد و برد تو آشپزخونه. منم خسته از گریه کردن و تقلا کردن به سمت اتاقم رفتم. اما هنوز نرسیده بودم به در اتاق که دیدم نریمان کتشو برداشت و به سمت در خونه رفت. دندونامو به هم فشار دادم و بی اختیار گفتم: میری؟ به سمتم برگشت. میرم چند دست لباس بردارم. اخمی کردم و گفتم: لباس واسه چی؟ لبخندی زد و گفت: تو که نمیای. میخوام وسایلمو جمع کنم و یه مدت من بیام اینجا پیشت. عصبانی گفتم: لازم نکرده. برو خونت، من تنها راحتم. کاری داشتم بهت زنگ میزنم. اینو گفتم و وارد اتاقم شدم و درو محکم بستم، در حالی که با تمام وجودم دلم میخواست نریمان برگرده و پیشم باشه. اون روزا حال روز خوبی نداشتم. به لحاظ روحی تو شکننده ترین حالت ممکن بودم و نیاز به یه حامی داشتم. شاید اگر داداش رضام داداش واقعیم بود از اون میخواستم بیاد پیشم. اما الان ساعت از 6 عصر گذشته بود اما خبری از نریمان نبود. حالم بد بود. مدام خودخوری میکردم که چرا بهش گفتم برو و چرا اون رفت اصلا. داشتم تو آشپزخونه کلافه دور خودم میچرخیدم که زنگ در به صدا در اومد. اصلا همون صدای زنگ انگار آبی شد رو آتیش درونم. نفس آسوده‌ای کشیدم و روی سرم انداختم و برای باز کردن در رفتم. در رو که باز کردم با دیدن چهره خسته نریمان ناخودآگاه لبخند محوی روی لبم نشست. لبخندی که سریع جاشو به اخم کوچیکی داد. مگه نگفتم نگه؟ واسه چی پا شدی اومدی اینجا؟ لبخندی زد و گفت: علیک سلام خانم. اجازه هست بیام تو؟ در حالی که نشون میدادم بی رغبتم در رو باز گذاشتم. اما فقط خدا میدونست که چقدر خوشحال بودم از اومدنش. از اینکه بالاخره یه حامی پیدا کرده بودم. حتی حامی شبیه به نریمان که بدترین تهمت‌ها رو که بهم زده بودم باور کرده بود. اما من به خودم نمیتونستم دروغ بگم. من ته قلبم هنوزم عاشق این مرد بودم با تمام خطاهاش. ولی خب نمیخواستم به روی خودم بیارم. نریمان نفس عمیقی کشید و گفت: شامی پختی؟ بوش کل ساختمونو برداشته. ابروی بالا انداختم و گفتم: من به مهمون ناخونده شام نمیدم. دست و صورتشو شست و به سمت آشپزخونه اومد. داشتم شامیه رو برمیگردوندم که از پشت بغلم کرد. ضربه‌ای به پهلوش کوبیدم و گفتم: هی، نامحرمین به هم. تو هم راه به راه بچسب بهم. خندید و زیر گوشم گفت: تو اراده کن، من همین الان عقدت میکنم. اخمی کردم و دلخور گفتم: آره دیگه. منو همین الان وسط همین آشپزخونه فسقلی بدون هیچ مراسمی عقد میکنی. اما سوزان جونت رو با کلی برو و بیا و خرید و مراسم و کوفت و زهرمار عقد میکنی. بعدم تو تعقیب توقی میخوره زنی که بی زحمت آوردی خونت و پرت میکنی بیرون. با این حرفا برخلاف تصورم که فکر میکردم کمی عقب بکشه محکم‌تر بغلم کرد. از این همه نزدیکی حالم دگرگون شده بود و الان بود که وا بدم و برگردم و خودم تو آغوشش رها کنم. اما نمیخواستم به این زودی کوتاه بیام. یعنی نباید کوتاه میومدم. فشاری به پهلوش آوردم و با جدیت گفتم برو عقب. حد و حدود خودتو بدون نریمان. وگرنه از خونه میندازمت بیرون و
بعدم میرم خودمو گم و گور میکنم تا دستت بهم نرسه. بس دیگه هر چقدر کوتاه اومدم هر کاری دلت خواست میکنی. ابروی بالا انداخت و گفت دلت میاد منو از خونه بندازی بیرون؟ زیر گازو خاموش کردم و گفتم آره، چی از تو کمتره؟ مگه تو زن حاملتو ننداختی بیرون؟ مگه 10 روز تو اون اتاق لعنتی منو حبس نکردی؟ تازه من میخوام مردی رو بندازم بیرون که خودش خونه زندگی داره، مثل من آواره و بی کس و کار نیست. نفس عمیقی کشید و بی توجه به تلخی من مشغول آماده کردن میز شد. اون شب شام رو در سکوت خوردیم. بعد از اون نریمان خیلی آروم و بی حرف ساکن سوئیت شد. بدون اینکه حرفی بزنم بخش زیادی از کارهای خونه رو میکرد. خرید میرفت، آشغالا رو میبردم در. تو شستن و جمع کردن خونه کمکم میکرد و گاهی هم غذا از بیرون میگرفت تا من بیشتر استراحت کنم. شبا قبل خواب وقتی پام رو روی مبل دراز میکردم میومد کنار پام روی زمین میشست و بی حرف و هامو آروم آروم ماساژ میداد. و دروغ چرا؟ من لذت میبردم از توجهی که بهم میکرد. سعی میکردم گذشته رو فراموش کنم و دل بدم به دلش. البته خودم میدونستم که جز نریمان پناه و حامی ندارم. واسه همین کمتر تلخی میکردم. ولی خب اونقدر هم اجازه نمیدادم بهم نزدیک بشه یا خیال برش داره که بخشیدمش. نریمان اما انگار مرد دیگه‌ای شده بود. تو خونه خدمتکار نداشتیم و نریمان با وجود اینکه به قول خودش تو زندگیش حتی یه لنگ جوراب خودش رو نشسته بود، اما تو کارهای خونه به من کمک میکرد و این کارش واسه من بی نهایت با ارزش بود. نشون میداد به خاطر من حتی رو غرورش پا گذاشته. شب که میشد بعد از خوندن کتاب مورد علاقه‌ام تلویزیون رو خاموش میکردم و بی حرف جلوی چشمای پرحسرت نریمان راهی اتاق میشدم و اونو تنها تو سالن میذاشتم. درو هم قفل میکردم چون هنوز نمیتونستم نریمان رو به حریم خودم راه بدم، حداقل تا بعد از تولد بچه و از بین رفتن تهمونده شک و تردیدش. به گوشم رسیده بود که شراکتش رو با برادر سوزان به هم زده. مجید رو هم اخراج کرده و مجبورش کرده جلو پلاسش رو جمع کنه و برگرده. ورود سوزان رو هم به شرکت و خونه قبلیش قدغن کرده بود. خودش هم یه بار رفته بوده و همه چیز رو به پدر مجید گفته بود و ازش خواسته بود به پدر مجید هشدار بده که اگه یه بار دیگه اطراف زندگی ما پیداش بشه این بار از جونش نمیگذره. آخرین روزای حاملگیم به خوبی و راحتی در حال گذر بود. هر بار بچم لگد میزد نریمان با شوق خیره میشد به شکمم و البته که منم اغلب میزدم تو ذوقش و مدام بهش یادآوری میکردم که باید بعد از تولد بچه اونو برای آزمایش ببره تا خیالش راحت بشه بچه خودشه. نریمان اما هر بار این حرفو میزدم تلاش میکرد با معذرت‌خواهی و ابراز علاقه دلخوری رو از دلم پاک کنه. ماه آخر بودم و بنابر حرف دکتر 10 الی 20 روز دیگه ممکن بود بچه‌م به دنیا بیاد. چند باری با نریمان رفته بودیم بازار و چند دست لباس براش خریده بودیم، اما خبری از خرید وسایل بزرگ نبود. نه جاشو داشتیم نه فعلا قصد خریدشو داشتم، چون هنوز تکلیف زندگی مشخص نبود. اون روز نریمان تازه از خرید برگشته بود و منم خسته از پادرد و کمردرد روی مبل دراز کشیده بودم. کمی بعد نریمان با یه بشقاب میوه کنارم نشست و همونطور که داشت با همون ماساژ میداد گفت امروز خونه رو فروختم. با تعجب نگاش کردم. یه قاچ سیب به سمتم گرفت و گفت دوست دارم قبل از تولد بچه از این سوئیت بریم. اینجا خیلی کوچیکه. چند تا خونه دیدم، اگه موافق باشی فردا بریم یه سر نگاه کن. هر کدومو انتخاب کردی همونو می‌خری. اخ می‌کردم و گفتم تو می‌خوای خونه بخری؟ نظر منو می‌خوای چیکار؟ همونطور که بی مشورت با من اون خونه رو فروختی، حالا هم برو خونه‌تو بخر. دستمو گرفت و بوسید. من اون خونه رو فروختم چون فکر می‌کردم تو از اون خونه خاطرات خوبی نداری. نمی‌خواستم هر بار پا تو اون سالن میذاری یاد اون روز لعنتی بیفتی. خونه جدیدو می‌خوام به سلیقه خودتو بخرم، چون تو قراره خانم اون خونه بشی. این فسقلی که به دنیا اومد یکم که جون گرفت یه مراسم مفصل میگیریم، هر جور که تو میخوای، فقط تو خوشحال باشی. با این حرفش دردی زیر دلم پیچید. لب گزیدم و سست از جا بلند شدم و گفتم فعلا میخوام برم بخوابم تا فردا ببینم چی میشه. نریمان سریع از جا بلند شد و خواست زیر بازومو بگیره که گفتم مگه چلاقم، خودم میتونم برم. لبخندی زد و گفت آخه این روزا حین راه رفتن نفس میزنی. حواسم هست که شبا تا دیر وقت چراغ اتاقت روشنه. میدونم روزای آخر خیلی سخته برات. میخوای امشب پیشت بمونم؟ رو ترش کردم و گفتم نه خیر، همینم مونده با مرد نامحرم توی یه اتاق بمونم. همین که تو این خونه ای برو خدا رو شکر کن. والا به خدا از این غلطا نکرده بودم 1000 جور تهمت پشتم بود. همچین غلطی کنم که فردا روز اولین نفر خودتو بهم تهمت میزنی. ملتمسانه نگام کرد و گفت من که 1000 جور ازت عذرخواهی کردم. خواهش کردم بیای محرم بشیم. تویی که قبول نمی‌کنی.
وارد اتاقم شدم و روبروش ایستادم و گفتم حرفم دوتا نمیشه نریمان. محرمیت باشه واسه بعد از سایمان. تازه باید فکرامو هم خوب بکنم. فعلا دوری و دوستی بهترین گزینه است. اینو گفتم و در اتاق روبروی چهره ناامیدش بستم و مثل همیشه قفلش کردم. گاهی دلم میسوخت براش. خیلی اذیتش میکردم و زبونم تلخ بود. اما وقتی یاد اون چند ماه میافتادم با خودم میگفتم حقشه. بذار برای به دست آوردنم کمی تلاش کنه. به سختی روی تخت دراز کشیدم. دوباره دردی زیر دلم پیچید. دکتر بهم گفته بود ممکنه دچار دردای کاذب بشم. چند نفس عمیق کشیدم و سعی کردم بخوابم. اما دردم تمامی نداشت و لحظه به لحظه بیشتر میشد. بالش رو روی صورتم فشار دادم و سعی کردم صدامو تو گلو خفه کنم. دردم به جایی رسیده بود که حتی توان نداشتم از جا بلند شم و نریمانو خبر کنم. بی اختیار جیغی کشیدم و اسمشو صدا زدم. تو کسری از ثانیه اومد و پشت در اتاق و مدام ضربه میزد تا درو باز کنم. چند باری هم دسته درو فشار داد اما بیفایده بود. لعنتی به خودم فرستادم که چرا درو قفل کردم و به هزار زور و بدبختی پا شدم درو باز کردم. نریمان هل زده وارد اتاق شد. با گریه چنگی به لباسم زدم و نالیدم حالم بده نریمان، یه کاری بکن، درد دارم. وحشت زده دوید سمتم. دست زیر زانوم انداخت و بلندم کرد. از درد این مار به خودم میپیچیدم و هزار جور فکر تو سرم میچرخید. تا دم در اتاق رفتیم که یه دفعه یاد ساک بچه افتادم. با گریه رو به نریمان گفتم ساکش رو یادمون رفت. بوسه‌ای به صورت خیس از اشکم زد و با ناراحتی گفت میارم عزیزم، اول تو رو میبرم بعد میام. همش با خودم میگفتم اگه بمیرم چی به سر بچم میاد؟ اگه من نباشم و بچم بیفته زیر دست سوزان چی؟ نریمان در عقب و باز کرد و منو روی صندلی نشون و خودش دوید و خیلی زود با ساک بچه برگشت. هریشون حال بود و دست باچه. مدام به عقب برمیگشت و قربون صدقم میرفت و بابت تمام روزای سختی که نصیبم کرده بود ازم معذرت خواهی میکرد. حقیق کنان دست روی شکمم گذاشتم و گفتم نریمان، تو رو به روح مادرت قسم میدم اگه من طوریم شد حق نداری این بچه رو بندازی زیر دست سوزان. اگه من مردم بچه‌مو بده فریده، بده به آبجیم، اون مثل خودم بزرگش میکنه. نریمان که حالا آشکارا گریه میکرد با حال خراب گفت چی میگی فرشته؟ تو رو خدا این حرفا رو نزن. بعدم دست راستش رو از جلو دراز کرد به سمت عقب و دستمو گرفت و سرعتش رو بیشتر کرد و ادامه داد حق نداری منو تنها بذاری فرشته، ما با هم بچه‌مون رو بزرگ میکنیم. تو بهترین مادر دنیا میشی. دنیا رو به پات میریزم. بعد این نمیذارم اشک به چشمای قشنگت بیاد. هر کاری بگی میکنم تا اون روزای تلخ لعنتی رو فراموش کنی. نریمان حرف میزد و درد بدی تو لگن من پیچیده بود. دردی که انگار داشت فلجم میکرد. طولی نکشید که با ترمز بدی ماشین رو جلوی در بیمارستان نگه داشت و بلافاصله از پرسنل خواست برای من برانکارد یا ویلچر بیارن. کمی بعد در حالی که از درد داشتم از حال میرفتم منو روی تخت خوابوندن و به سمت زایشگاه بردن. نریمان تا جلوی در همراهیم کرد و بعد قول داد همونجا منتظرم بمونه و خیلی زود بچه رو بغلمون بگیریم. حدوداً 1 ساعت بعد بود که ماما با شوق بچه رو توی بغلم گذاشت و گفت مبارک باشه عزیزم، پسره. دست دراز کردم و دست سرخ شده و چروکیده پسرم رو گرفتم. باورم نمیشد این موجود کوچولوی سرخ و سفید بچه من باشه. همون بچه‌ای که تو کل روزهای تلخ زندگیم باهاش درد و دل می‌کردم که اگر نبود فرشته‌ای هم نبود. خواستم بغلش کنم اما انگار توانش رو نداشتم. نفسم سنگین بود. دست و پام بی‌حس شده بود. انگار یه چیزی این وسط درست نبود. پرستاری که کنار دستم بود اومد بچه رو بگیره که یهو صدای وحشت زده ماما به گوشم رسید. مادر افت فشار داره. سری پزشک زنانو خبر کنید. همه چیز تو کسری از ثانیه داشت جلوی چشمم تیره و تار میشد. نفس کشیدن انگار سخت‌ترین کار دنیا بود. صدای شلوغی و همهمه می اومد اما من هیچ واکنشی نمیتونستم نشون بدم. درد عجیبی تو قفسه سینم پیچید و تا خواستم اعتراض کنم و کمک بخوام یهو انگار وارد یه چاله سیاه شدم و همه چیز به یه بار تموم شد. حالا با هم بریم و قسمتی از داستان رو از زبان نریمان بشنویم. کلافه و عصبی روی صندلی نشستم و خیره شدم به در زایشگاه. آخرین حرفای فرشته حسابی به همم ریخته بود. ترس از دست دادنش داشت منو به مرز جنون میرسون. ترس از دست دادنش باعث شده بود وحشت کل وجودم رو بگیره و حالم حسابی به هم بریزه. به یه باره در شیشه زایشگاه باز شد و 2 زن و یه مرد با لباس پزشکی وارد بخش شدن.
و خیلی زود در بسته شد. نگران از جا بلند شدم. از شدت اضطراب پلک سمت راستم میپرید. از شانس بدم اونقدر هول کرده بودم که فرشته رو برده بودم نزدیکترین بیمارستان به خونه. دکترش اونجا نبود. دکترای اونجا رو هم من نمیشناختم. مشتی به در کوبیدم و صدامو بالا بردم. باز کنید این درو. میخوام زنمو ببینم. با این حرفم یهو یاد فرشته افتادم که تو اون مدت هر بار بهش میگفتم تو زن منی چپ چپ نگاه میکرد و 1000 تا تیکه بارم میکرد. آخ که چقدر بد کرده بودم در حقش. این دختر چقدر سختی کشیده بود. مدام در میزدم اما هیچکس جوابمو نمیداد. اما اونقدر ادامه دادم تا بالاخره زنی با لباس سفید و با اخمایی در هم و عصبانی درو باز کرد و شاکی گفت چه خبرته آقا؟ مگه اینجا چاله میدونه؟ عصبی گفتم چه خبره اینجا؟ چرا یکی نمیاد به من جواب بده زنم کجاست؟ چی به روزش اومده؟ پرستار اخ میکرد. این ساو که 1 ساعت قبل اومد داخل همسر شما بود؟ سری تکون دادم و گفتم حالش چطوره؟ زایمان نکرد. مکسی کرد و گفت صبر کنی دکتر خودش بیاد بهتون توضیح میده. با این حرفش دنیا رو سرم خراب شد و نگران گفتم زنم طوری شده. تو رو خدا حرف بزنید خانم. پرستار کلافه گفت من نمیدونم آقا. باید صبر کنی دکترش بیاد. لطفاً سر و صدا نکنید. اینجا کلی مادر و نوزاد دیگه هم هستن. به اجبار برگشتم سر جام. اما مگه میتونستم یه جا بمونم؟ باید کاری میکردم. دلم گواهی بد میداد و دلشوره عجیب و غریبی به جونم افتاده بود. از پله ها پایین رفتم و با تلفن تو محوطه تماسی با دکتر فرشته گرفتم. دکتر رو از قدیم میشناختم. از همون زمانایی که با سوزان بهش مراجعه داشتیم. شماره تلفن خونش رو هم داشتم. همین که خودم رو معرفی کردم دکتر با نگرانی گفت طوری شده؟ فرشته خوبه؟ عصبی گفتم درد شروع شد. مجبور شدم آوردمش نزدیکترین بیمارستان. 1 ساعت بردنش زایشگاه. خبری اما ازش نیست. میگن صبر کن دکترش بیاد اما هیچ کس چیزی بهم نمیگه. میخواستم ببینم شما میتونید بیاید اینجا. هزینه‌اش هر چی باشه به روی چشم. فقط میخوام خیالم بابت فرشته راحت باشه. دکتر اول قبول نکرد اما اونقدر اصرار کردم که بالاخره قبول شد خودشو برسونه. تلفنو گذاشتم و سری برگشتم پشت در زایشگاه. تازه رسیده بودم که در باز شد و چند تا پزشک با اخمایی در هم و ظاهری خسته بیرون اومدن. نگران جلو رفتم. خواستم حال فرشته رو بپرسم که تختی از زایشگاه بیرون اومد و چشمم به صورت بیرنگ و روی فرشته افتاد. وحشت زده گفتم چه بلایی سرش اومده و خواستم به سمتش برم که دکتر مرد بازومو گرفت و با ملایمت گفت اجازه بدید آقا. همسرتون باید منتقل بشن به بخش مراقبت‌های ویژه. من با شما صحبت میکنم. و منو کشون عقب و فرشته رو به سرعت به سمت بخش مراقبت‌های ویژه بردن. حس می‌کردم کل اون بیمارستان رو سرم خراب شده. چنگی به قلبم زدم و با صدایی که انگار از ته چاه در میومد نالیدم چی به سرش اومده آقای دکتر؟ چی کارش کردی؟ مجبورم کردن روی صندلی بشینم. کل تنم داغ شده بود. مرد جوان با ملایمت مشغول گرفتن فشارم شد و همزمان گفت خواهش میکنم آروم باشید. حال همسرتون بد نیست. خدا رو شکر تونستیم احیاش کنیم. بهت زده نگاش کردم و گفتم احیا یعنی چی؟ ببینید آقا همسر شما بلافاصله بعد از زایمان دچار افت شدید فشار و افت ضربان قلب و در نهایت ایست قلبی شدن. ما تمام تلاش خودمون رو کردیم و خدا رو شکر در نهایت همسر شما برگشت. اما الان همسرتون تو کماست. باید تحت نظر باشن و علت این مشکل مشخص بشه. پزشک همسرتون کی بوده؟ از پزشکای بیمارستان ما هستن. همزمان با این حرفش رو به پرستار گفت فشارش بالاست. بگید یکی بیاد کمک کنه بستریش کنید. دست دکتر رو گرفتم و با التماس گفتم چی به سر زنم میاد آقای دکتر؟ زنده میمونه؟ به هوش میاد؟ سری تکون داد و گفت البته که به هوش میاد. فقط ما باید یه شرح حال کامل از دوران بارداریش داشته باشیم. جواب آزمایشا که بیاد میتونیم جواب دقیق تری بهتون بدیم. توکل به خدا. انشالله که هرچه زودتر به هوش میاد. گفتم دکترش داره میاد اینجا. از دکترای بیمارستان شما نبوده اما من ازش خواهش کردم تا بیاد. هنوز حرفم تموم نشده بود که چشمم به دکتر فرشته افتاد. سراسیمه داشت از پله ها بالا می اومد. سرمو به دیوار تکیه دادم و آهی از ته دل کشیدم و قطره اشکی از گوشه چشمم روی صورتم نشست و به این فکر کردم که اگر بلایی سر فرشته بیاد محال زنده بمونم. اونم با این همه عذاب وجدانی که بابت ظلمایی که بهش کرده بودم رو دلم سنگینی میکرد. ساعت از 2:30 شب گذشته بود وقتی بعد از زدن یه سرم با رضایت خودم از بخش بیرون اومدم. پرستار اصرار داشت به سرمو ببینم
اما تا وقتی فرشته چشم باز نمی‌کرد نمی‌خواستم اون بچه رو ببینم. بچه‌ای که باعث بانی حال بد فرشته شده بود. وارد محوطه بیمارستان شدم. هوا سرد بود و بارون میومد. یاد روزای تلخ بارداری فرشته افتادم. چقدر عذابش دادم. چقدر زندگی رو به کامش تلخ کردم. چنگی به موهام زدم و به این فکر کردم که من چه فرقی با مجید داشتم. منم عین اون تهمت‌ها رو باور کرده بودم و زنمو از خودم رونده بودم. تازه من از مجیدم نامردتر بودم. منی که ادعای عاشقی می‌کردم و با حرف پوچ دشمنام زنمو از خودم رونده بودم. اونم زن حاملمو. نفسم سنگین بود. اصلا نفس کشیدن تو هوایی که فرشته نبود سنگین بود. با قدم‌های سست به سمت ماشین رفتم. غم و اون خشم عمیقی که تو وجودم بود داشت منو از پا در می آورد. دکتر فرشته بهم امید داده بود. گفته بود حد اکثر تا یه هفته آینده فرشته به هوش میاد. اما دل من اصلا آروم و قرار نداشت. ماشین رو روشن کردم و بی هدف از بیمارستان بیرون زدم. 10 دقیقه بعد وقتی ماشین رو جلوی در خونه‌ای نگه داشتم تازه فهمیدم بی اختیار کجا اومدم. دم در خونه سوزان بودم. خونه‌ای که خودم بعد از طلاق کمکش کرده بودم بخره. خودم هم نمیدونستم چرا اونجا. شاید برای گرفتن انتقام. هر بار یاد گریه‌ها و التماسای فرشته میافتادم قلبم آتیش میگرفت. سوزان تو تمام اون مدت تلاششو کرده بود تا فرشته رو از چشم من بندازه و عجیب هم موفق شده بود. بی اختیار جلو رفتم و دستم رو روی زنگ در گذاشتم. کمی بعد صدای گیج و خواب‌آلود سوزان به گوشم رسید. کی هستی این موقع شب؟ آزار داری مگه؟ آروم گفتم. نریمانم. باز کن. طولی نکشید که در باز شد. وارد خونه شدم. نفسم سنگین بود و سرم نبض میزد. تو سرم صدای فرشته پیچیده بود. صدای گریه‌هاش، التماساش و زجر زدناش. چقدر ازم خواسته بود باورش کنم. اما من باورش نکرده بودم. حرف همه رو قبول کرده بودم الا اونو. حس می‌کردم آه مجید دامنمو گرفته. منی که مجیدو بارها و بارها قضاوت کرده بودم. و حالا خودم دقیقاً تو موقعیت مشابه اون قرار گرفته بودم. در سالن باز شد و سوزان شنل به دوش به سمتم دوید. نریمان، این موقع شب اینجا چی کار میکنی؟ خواست بغلم کنه که قدمی به عقب برداشتم و دستم و دورش حلقه کردم و با خشم گفتم میدونی چرا اینجام؟ وحشت زده نگام کرد. فشاری بهش آوردم تا راه نفسش کم شه و گفتم هر کی جای من بود زندت نمیذاش سوزان. تو زندگی منو نابود کردی. بهترین روزای عمرمو نابود کردی. چنگی به دستم زد و تقلا کرد تا خودشو خلاص کنه. با خشم پرتش کردم روی زمین. اون جلوی چشمامو گرفته بود. باید خشم و غمم رو سر یکی خالی می‌کردم. زمین که خورد افتادم به جونش. یاد کتکایی که فرشته ازم خورده بود افتادم. من چطور تونسته بودم رو زن حاملم دست بلند کنم؟ من چه آدم کثیف و پستی بودم. چقدر حقیر بودم که اون طور زن بی‌پناهم رو به باد کتک گرفته بودم. مشت اولو حوالش کردم. صدای جیغ سوزان گم شد تو صدای رعد و برق. یقه‌شو گرفتم و فریاد زدم. زنم داره با مرگ دست و پنجه نرم میکنه. باعث و بانیشم تویی. بین گریه خندید. مشت بعدی رو دوباره حوالش کردم. جیغ زد و گفت حقشه. دعا میکنم بمیره و آرزوی 1 ساعت زندگی کنار تو به دلش بمونه. با این حرفش اختیار از دست دادم. دیگه اگر خدا هم میومد پایین نمیتونست این زنو از دست من نجات بده. اونقدر مشت کوبیدم و فریاد زدم که دیگه جونی تو تنم نمونده بود. سوزان آشولاش افتاده بود یه گوشه و بارون داشت اون مایه قرمز رو میشست. عقب رفتم. انگار تازه عقلم اومده بود سر جاشو فهمیده بودم چه غلطی کردم. دست روی نبضش گذاشتم. زنده بود. این زن عین گربه 7 جون داشت. عقب رفتم و به سرعت از خونش بیرون زدم. اول خواستم برگردم بیمارستان اما نتونستم. اگه بلایی سر سوزان میومد پای من گیر بود. به سمت تلفن همگانی رفتم و با خونه برادرش تماس گرفتم. همین که صدای خواب‌آلودش به گوشم رسید بی مقدمه گفتم برو خونه سوزان. به کمکت نیاز داره. و نذاشتم حرفی بزنه و سری تلفنو گذاشتم. به سرعت برگشتم بیمارستان. اصلا خودمم نمیدونستم چرا یه دفعه به سرم زده بود برم سراغ سوزان و بزنمش. شاید چون دلم داشت آتیش میگرفت واسه فرشته و مظلومیتش. شاید باید خیلی زودتر این بلا رو سر سوزان میآوردم تا دیگه هوس نکنه اطراف من و زندگیم پیداش بشه. حال فرشته تغییری نکرده بود. تو بخش مراقبت‌های ویژه بود و ملاقات ممنوع. منم پشت در نشسته بودم به امید اینکه وقتی در باز میشه برای لحظه‌ای از دور ببینمش. چندین ماه از خودم رونده بودمش و حالا واسه 1 ثانیه دیدنش حاضر بودم همه زندگیمو بدم. هوا روشن شده بود و من بدون اینکه لحظه‌ای پلک روی هم بذارم هنوز پشت در آیسیو نشسته بودم. سرم رو به دیوار تکیه داده بودم و منتظر خبری از حال فرشته بودم
که زنی با روپوش سفید کنارم نشست. نیم نگاهی به هم انداخت. کمی دست کرد و گفت ببخشید آقا، شما پدر همون نوزادی هستید که مادرش تو کماست؟ بی حرف سری تکون دادم. نمیخواید بچه رو ببینید آقا؟ ما بهش شیر خوش دادیم. مراقبش هم هستیم. اما گفتم شاید بخواید پسرتون رو ببینید. بچه‌های بخش میگن هنوز ندیدیدش. تازه فهمیدم بچه‌مون پسره. همون بچه‌ای که 9 ماه تموم به مادرش ظلم کرده بودم. و میگفتم بچه من نیست. یاد حرف فرشته افتادم. تا لحظه آخری که میخواست بره تو زایشگاه نگران بچهش بود. به سمت پرستار برگشتم و با حال خراب گفتم زنم کی به هوش میاد؟ اصلا به هوش میاد؟ با تردید گفت من ماما هستم. نمیدونم. از حالشون خبر ندارم. ولی شنیدم که دکتر امید داشتن. میاید بچه رو ببینید؟ خیره شدم به در ICU. اگر فرشته به هوش بود قطعا دلش نمیخواست بچهش تنها بمونه. واسه همین به سستی از جا بلند شدم و همراه ماما به سمت جایی که بچه‌مون اونجا بود رفتم. وقتی نوزاد سرخ و سفیدی که دهن میچرخوند و نق میزد و تو بغلم گذاشتن، حس عجیبی داشتم. بچه‌م تو بغلم بود. بچه‌ای که فکر می‌کردم هیچ وقت صاحبش نمیشم. سوزان 1000 بار تو اون چند سالی که با هم زندگی می‌کرد، این مشکل رو تو سرم کوبیده بود و من هیچ وقت فکر نمی‌کردم روزی بتونم بچه خودم رو بغل بگیرم. اش ناخودآگاه صورتمو خیس کرده بود و من خیره بودم به معجزه خدا، به بچه‌ای که 9 ماه انکارش کرده بودم. و حالا که تو بغلم بود، حتی با وجود اینکه هنوز سرخ بود و ورم داشت، نمیتونستم منکر شباهت زیادش به خودم بشم. حتی نشونه قرمز رنگی که روی پیشونیم بود و به ارث برده بود. فرم چشما، مدل گوشاش، همه حکایت از این داشت که این پسر بچه منه. ماما لبخندی زد و گفت چقدر شبیه خودتونه آقا. انشاءالله خانمتونم به زودی به هوش بیاد. نمیخواید بچه رو ترخیص کنید؟ گفتم کسی رو اینجا ندارم. باید زنگ بزنم خواهر زنم بیاد. ماما سری تکون داد و بچه رو ازم گرفت. حس می‌کردم تکیه از قلبم رو تو بخش نوزادان جا گذاشتم. حالا که بغلش گرفته بودم و مهرش به دلم افتاده بود، دیگه دلم نمیومد تنهاش بذارم. خسته و پریشون با خونه پدر بزرگ فرشته تماس گرفتم و شماره خونه فریده رو ازشون گرفتم. و بعد توی تماس کوتاه شرایط خاص فرشته رو واسه فریده توضیح دادم و ازش خواستم خیلی زود خودش رو به شیراز برسونه. فریده هول زده چشمی گفت و قول داد تا غروب همراه مادرش به شیراز بیاد. اسم و آدرس بیمارستان رو هم ازم پرسید و تلفن رو قطع کرد. نزدیکای ظهر بود که دکتری که تو اون بیمارستان بالا سر فرشته بود و دکتر فرشته محسوب میشد ازم خواست به اتاقش برم. حس می‌کردم 1 سال از روزی که فرشته رو به زایشگاه سپردم و بعد جسم نیمه جونش رو به بخش مراقبت‌های ویژه بردن میگذره. امید داشتم دکتر راهی جلوی پام بذاره و فرشته رو از این شرایط نجات بده. روی صندلی مشکی رنگ اتاق دکتر نشستم و خیره شدم بهش. دکتر اصلی فرشته هم به درخواست من اومده بود تا هر دو با مشورت با هم راهی جلوم بذارن. دکتر گلویی صاف کرد و گفت متاسفانه همسر شما دچار آمبولی شدن. آرزه‌ای که اصلاً هم شایع نیست، اما از بعد حادثه همسرتون درگیرش شدن. ما تمام اقدامات لازم رو براشون انجام دادیم. چندین متخصص همسرتون رو ویزیت کردن. با توجه به آزمایش‌ها ما امیدواریم همسر شما ظرف 3 روز آینده به هوش بیان. در واقع اگر به هوش بیان میتونیم امیدوار باشیم که این مشکل براشون آرزه خاصی به دنبال نداشته باشه. اما اگر بیشتر از این مدت طول بکشه، سکوت دکتر خبر از اتفاقات خوبی نمیداد. دستی به صورتم کشیدم و با صدای خفه‌ای گفتم علت این اتفاق چی بوده؟ این بار به جای اون دکتر فرشته با ملایمت گفت فرشته جان کل دوران حاملگی تحت نظر من بوده. گاهی فشار بالا داشته، اما در کل طول دوران بارداریش مشکل خاصی نداشت. ضمن اینکه آمبولی دلیل خاصی نداره. در واقع یه آرزه بسیار نادره. این اتفاق ممکنه واسه هر زن بارداری بیفته. نمیشه گفت چه علت این اتفاق افتاده. اما با توجه به شرایط مادر ما امید داریم که فرشته جان خیلی زود به هوش بیاد و با کمترین آرزه به خونه برگرده. با التماس گفتم نمیشه ببرمش جای دیگه، بیمارستان دیگه، تهران یا حتی خارج از ایران. هرچی لازم باشه انجام میدم. هزینه‌ش هم هیچ اهمیتی نداره. دکتر بیمارستان اخمی کرد و گفت باور کنید هیچ جا، نه تو ایران نه تو خارج از ایران، نمیتونن کاری جز کاری که ما واسه همسرتون انجام دادیم و انجام بدن. ضمن اینکه من توصیه نمی‌کنم همسرتون رو منتقل کنید. 2-3 روز زمان بدید. امید داریم که شرایط نرمال بشه و به هوش بیاد. انگار دنیا با تمام عظمتش رو سرم خراب شده بود. دستم رو روی دسته صندلی گذاشتم و به سختی از جا بلند شدم و دست به دیوار به سمت در رفتم که دکتر با نگرانی گفت شما حالتون خوبه؟
سری به نشونه مثبت تکون دادم و بعد از تشکری کوتاه از اتاق بیرون زدم. اما حالم بد بود. زمین و زمان روی سرم آوار شده بود. زنم تو کما بود و من هیچ کسی رو نداشتم که حتی بتونم بچه‌مو بهش بسپرم. چقدر بیکس و تنها بودم. پشت در بخش مراقبت‌های ویژه بودم وقتی از دور چشمم به فریده و مادرش افتاد. هر دو هراسون داشتن سمتم می اومدن. نفس عمیقی کشیدم و از جا بلند شدم. فریده شاکی جلوم ایستاد و گفت: کجاست آبجی؟ چی کارش کردی؟ چه بلایی سرش آوردی که افتاده رو تخت بیمارستان؟ میگم بیهوشه. دستامو بالا بردم و گفتم: آروم باشید خواهشن. فرشته ملاقات ممنوعه. منم ندیدمش. ولی دکترش خیلی امیدواره که امروز و فردا به هوش میاد. مادر فرشته با گریه گفت: بچه من امانت بود دستت. اینجوری مراقب امانتم بودی؟ چی کارش کردی؟ با سر و صدای ما پرستاری نزدیک اومد و به سختی فریده و مادرش آروم کرد و اونا رو برد پیش بچه. با اومدن فریده و مادرش بچه رو مرخص کردیم. فریده مدام گریه می‌کرد و مادرش هم چشم دیدن منو نداشت، چون هر دو منو مقصر حال فرشته میدونستن. هرچند دکتر میگفت حال فرشته هیچ ربطی به شرایطش تو دوران حاملگی نداره، اما بازم من عذاب وجدان داشتم. بچه رو مرخص کردیم و همراه فریده و مادرش به سمت سویت رفتیم. خونه کوچیک بود و باید فکری واسه خونه می‌کردم، اما با شرایطی که فرشته داشت اصلا مغزم کار نمی‌کرد. 2 روز بسیار سخت و پشت سر گذاشتم. 2 روزی که نتونسته بودم چیزی بخورم، نه لحظه‌ای بخوابم. مدام پشت در بخش مراقبت‌های ویژه بودم و اصلا بر نگشته بودم خونه. یادم نیمه شب روز سوم بود و من بعد از خوردن یک چای برگشته بودم بیمارستان. چشم انتظار به هوش اومدن فرشته بودم. تازه وارد بخش شده بودم که چشمم به دکترش و چند تا دکتر دیگه افتاد. با عجله جلو رفتم. دکتر فرشته با دیدنم لبخندی زد و گفت: خبر خوب، همسرتون خدا رو شکر به هوش اومدن. به گوشام اعتماد نداشتم. باورم نمیشد که بعد از 3 روزی که انگار تو قعر جهنم بودم بهترین خبر دنیا رو بهم داده بودن. حالش چطور آقای دکتر؟ حرفم زده؟ میتونم ببینمش؟ دکتر سری تکون داد. تازه به هوش اومده. با معاینات ما به نظر نمیاد درگیر عارضه خاصی شده باشه. هرچند باید 1-2 روز دیگه اینجا بمونه و تحت نظر باشه. اما تا الان حال عمومیش خوب بوده. از وقتی به هوش اومده هم مدام سراغ بچه‌شو میگیره. فقط اجازه بدید یه موضوعی رو براتون بگم. همسر شما زایمان سختی رو پشت سر گذاشتن. در حال حاضر از لحاظ روحی درگیر عارضه‌هایی هستن که نیاز به حمایت و همراهی شما دارن. طبق نظر روانپزشک بیمارستان ممکنه درگیر افسردگی یا اختلالات روحی بشه. زنا به طور کلی بعد از زایمان دچار افسردگی میشن. همسر شما که شرایط خاصی هم داشته. پس اینو در نظر داشته باشید و سعی کنید مدارا کنید. بیقرار گفتم: میخوام ببینمش آقای دکتر. دکتر سری تکون داد و گفت: میتونید برید داخل. فقط کوتاه. خستش نکنید. چشمی گفتم و بیقرار وارد آیسیو شدم. و حالا دوباره برگردیم و ادامه داستان رو از زبان فرشته بشنویم. تموم تنم کوفته بود. انگار از ارتفاع بلندی پرت شده بودم. کل بدنم درد میکرد و از همه بیشتر نگران بچم بودم. سر چرخوندم و نریمان بالای سرم دیدم. با چشمای قرمز شده و چهره‌ای پریشون. با دیدنم لبخند محوی زد و دستمو محکم گرفت و با صدای آرومی زمزمه کرد: خوبی عزیزم؟ بدون اینکه جوابش رو بدم فقط پرسیدم: بچم کجاست؟ چرا نمیارنش؟ بوسه‌ای به پشت دستم زد. مرخص شده عزیزم. بردمش خونه. فریده و مادرتم اومدن. مراقبشن. نگران نباش. دست از دستش کشیدم و با اخمایی در هم گفتم: ازش آزمایش گرفتی؟ خیالت راحت شد بچه خودته؟ نریمان سرش رو زیر انداخت و گفت: ازت خواهش میکنم فرشته جان. من یه غلطی کردم. تا عمرم دارم بابتش پشیمونم. هر کاری تو بگی میکنم تا گذشته و اتفاقات تلخش رو فراموش کنی. و اینقدر حیونا رو تکرار نکنی. قطره اشکی از گوشه چشمم پایین چکید. از مرگ برگشته بودم. انگار تو برزخ بودم اون مدت. تمام مدتی که بیهوش بودم انگار توی بیابون بی آب و علف بودم و دنبال نوری که منشأش رو نمیدونستم میگشتم. و حالا که به هوش اومده بودم انگار قدر زندگیم رو بیشتر میدونستم. دلم میخواست برگردم خونه، پسرم رو بغل بگیرم، زندگیمو از نو بسازم. میخواستم ببخشم مردی رو که اگرچه یک بار خطا کرده بود اما نمیتونستم منکر عشق و علاقش بشم. و البته نمیتونستم فراموش کنم حمایت بی‌دریغش رو زمانی که زن مجید بودم. اگر نریمان نبود شاید فرشته‌ای هم نبود. نریمانی که مشت زده بود تو دهن هر یاوه‌گویی که پشت سرم حرف میزد و تمام قد حمایتم کرده بود. درست خطا کرده بود.
اما اگر خوب فکر می‌کردی همه چیز بر علیه من بود. خصوصا اینکه تمام دکترها اونو عقیم می‌دونستن و من حامله بودم. پس حالا نوبت من بود که خطای اونو ببخشم و برگردم سر زندگی و یه فرصت دیگه بهش میدادم. آهی از ته دل کشیدم و گفتم میخوام برگردم خونه. میخوام کنارمون باشی نریمان. کنار من و پسرمون. این بار اما دائمی. واسه همیشه. چشماش برقی زد و بوسه گرمی روی پیشونیم نشست و قطره اشکی روی صورتم افتاد. دلم گرم شد به بودنش. میدونستم تا دنیاست میتونم به این مرد و مردونگیش تکیه کنم. چون آدمای کثیفی مثل مجید و سوزان از زندگیمون حذف شده بودن. آدمایی که با بیرحمی تمام اونقدر مدرک بر علیه من جمع کرده بودن که شاید هر کسی جای نریمان بودم همین رفتار رو نشون میداد. من که جای اون نبودم. چند ماه بعد با صدای باز شدن در سالن میلاد و بغل گرفتم و از جا بلند شدم. نریمان با دیدن ما لبخندی به پهنای صورتش زد. سلام خانم زیبا. فرشته خانم. شما چی کار میکنی روز به روز خوشگل‌تر میشی؟ به زبون بازیش خندیدم و گفتم تو این زبونو نداشتی چی کار میکردی آقا نریمان؟ دستور کمرم انداخت و بوسه‌ای به صورتم زد. وزیر گوشم زمزمه کرد این زبونو نداشتم که تو الان تو بغلم نبودی. میلادو به نریمان سپردم و راهی آشپزخونه شدم. نریمانم دنبالم راه افتاد و همونطور که میرفتم گفتم از دست گل پسرت امروز احتمالاً باید غذای شفته بخوری. از وقتی 4 دست و پا میره عادت کرده بیا دنبالم و موقع غذا درست کردم بچسبه بهم. نریمان بوسه‌ای به دست میلاد زد و گفت مطمئنی نمیخوای خدمتکار واسط بگیرم؟ چند نفر دیگر رو سراغ دارم که از قدیم واسه مادرم کار میکردن. حالا یا خودشون یا فامیل آشناهاشون. گفتم نه جونم. همون یه خدمتکاری که واسم گرفتی واسه 7 پشتم بسه. مگه خودم چلاقم. کارای خونمو خودم میکنم. نریمان بوسه‌ای به گردنم زد و گفت برو استراحت کن عزیزم. چشمات قرمز شده. واسه ناهارم یه فکری میکنی. اصلا از بیرون میگیرم. خیره شدم بهش. به مردی که درست 10 ماه قبل برای دومین بار محرمش شده بودم. این بار اما دائمی توی مراسم رسمی با حضور خانواده‌ام و البته با یه مهریه سنگین. این بار همه چیز مطابق میلم بود. پسرم تو بغلم بود وقتی بله گفتم. از طرف نریمانم جز چند تا دوست آشنا هیچ کسی نبود که بخواد با حرفاش آزارمون بده. مهریم هم سند خونه‌ای بود که به انتخاب خودم خریده شده بود و نریمان اون رو به نامم زده بود. خونه‌ای که انگار تکه‌ای از بهشت بود. یه خونه 2 طبقه با حیاط بزرگ و با صفا، پر از درخت و گل و گیاه، تو یکی از بهترین و خوش آب و هواترین منطقه‌های شهر. تنها کسی که تو خونه کار می‌کرد سرایدار مردی بود که به درخت‌ها رسیدگی می‌کرد و مراقب خونه بود. نریمان چندین بار خواسته بود کسی رو واسه کمک بهم بیاره، اما من دیگه به چشمای خودم هم اعتماد نداشتم و ترجیح میدادم فعلا تو منطقه امن خودم بمونم تا خاطرات تلخ 1 سال گذشته رو کم کم فراموش کنم. بعد از زایمان سختی که داشتم، مامان و فریده تا چله میلاد پیشم مونده بودن. بعد از چله هم آسیه و خانواده‌اش و آقا جون و رضا و کل فامیل نزدیکم برای عقدم اومده بودن شیراز. هرگز فکر نمی‌کردم روزی برسه که آقا جونی که از من بیزار بود تو مراسمم شرکت کنه و حتی بهم کادو بده. اما نریمان انگار اگه خواب آقا جون دستش بود که اونو با روی خوش آورده بود تو مراسم. برای همشونم تو بهترین هتل اتاق گرفته بود تا کسی اذیت نشه. میخواست خیال همه رو بابت من و زندگیم راحت کنه. هرچند که جز داداش رضا و آبجی فریده کسی اصلا نگران من و زندگیم نبود. گفتم داداش رضایی که چند وقتی بود بدون گرفتن مراسم عروسش رو به خونه برده بود و هرچند به گفته فریده زندگی زناشویی خوبی نداشت، اما به هر حال داشت زندگیشو میکرد و دیگه خیال ما هم بابت برادرمون راحت بود. تو اون مدت خیلی نریمانو اذیت کرده بودم. افسردگی بعد از زایمان، شک و تردیدایی که عین خوره مغزمو میخورد و آشفتگیم حسابی منو زود رنج و عصبی کرده بود. نریمان اما صبورانه همه رو تحمل کرده بود تا من از اون بحران سنگین عبور کنم. حالا بعد از گذشت 10 ماه انگار فرشته دیگه‌ای شده بودم. صبورتر و عاقل‌تر از گذشته. کینه‌ها رو از دلم تا حدود زیادی پاک کرده بودم و فکر انتقام رو از سرم بیرون کرده بودم. بخشیده بودم. هم سیما و سوزان رو، هم مجید و زنش و ماندانا رو. نه به خاطر اونا، به خاطر حال خوب خودم. بخشیدن بار قلبم رو سبک کرده بود. انگار تازه فهمیده بودم کینه و کدورت فقط حال خودم رو بدتر میکنه. اونا رو به خدا سپرده بودم و میدونستم اون خودش چطور بلده تقاص دل شکسته منو ازشون بگیره. البته که اون وسط نریمان نارو زدن اونا رو بی جواب نذاشته بود. مجید رو اخراج کرده بود و مجبورش کرده بود برگرده ده.
سیما را از کار بیکار کرده بود و شراکتش رو با برادر سوزان و سوزان به هم زده بود. و البته که به گوشم رسیده بود حسابی از خجالت سوزانم در اومده. ماندانا رو هم که خودم به چشم دیدم که چه بلایی سرش اومد. موقع خوردن غذا بود که حس کردم نریمان میخواد حرفی بزنه. کنجکاو نگاش کردم و گفتم از وقتی اومدی میخوای یه حرفی بزنی. 10 بار دهنتو باز و بسته کردی. خب بگو دیگه. لبخندی زد و گفت امان از دست تو. انگار نمیشه چیزی رو از تو مخفی کرد. بعد تکیه داد به صندلی و بی مقدمه گفت مراسم عروسی ریحانه. متعجب نگاش کردم. فکر نمی کردم از ده و خانواده برادرش خبر داشته باشه. آخه یه جوری تظاهر می کرد که انگار هیچ ارتباطی باهاشون نداره. البته که منم چیزی ازش نپرسیده بودم که بگم دروغ بهم گفته که باهاشون ارتباط نداره. از رو رفتارش این حدسو می زدم. نیشخندی زدم و گفتم به سلامتی. مبارکش باشه. یادم یه بار گفتی عقد کرده و طلاق گرفته. با پسرعموی سحر دیگه. چطور یهو عروسی؟ شونه بالا انداخت و گفت نمیدونم والا. خود ریحان بهم زنگ زد. زیاد حال خوبی نداشت. از بین حرفاش فهمیدم دلش به این ازدواج نیست. اما به خاطر شرایطی که داره مجبور قبول کنه. خانواده پسره رو زیاد نمیشناسم. یکی دو بار اسمشون رو شنیدم فقط. اون موسی نامرد کم ناحقی نکرد در حق این دختر. منم که درگیر زندگی خودم بودم و نتونستم برم حقش رو بذارم کف دستش. داداش واسم تعریف کرده بود که مردک بی غیرت تن آشولاش ریحانو انداخته بود جلوی در و بعدم طلاقش داده بود. آخرش هم معلوم نشد جنگ و دعواشون سر چی بود. الانم به اجبار داره زن یکی دیگه میشه. اونی که به میل خودش بود تو زرد از آب در اومد. این یکی رو فقط خدا به خیر بگذرونه. بی حرف مشغول خوردن غذا شدم تا ببینم حرف اصلی نریمان چیه. نریمان کمی دست کرد و بالاخره گفت من میخوام. یعنی خودت میدونی حساب ریحان با کل اهل اون خونه فرق داره. ریحان نه حمایت برادر بی غیرتش رو داره نه پدرش پشتشه. میخوام تو مراسمش باشم. حساب کار رو باید بدم دست شوهرش تا دوباره ریحانو اذیت نکنه و فکر کنه هر غلطی کرد این دختر بی صاحبه. لب کسیدم و به ریحان فکر کردم. ریحان دختر بدی نبود. تو مدتی که نامزد مجید بودم این یه خواهر بود بسم. بعد عروسیم فقط روزای اول به خاطر حرفای مادرش بود که در مقابلم جبهه گرفته بود و تلخی میکرد. بعدها دیگه بدی ازش ندیده بودم. نفس عمیقی کشیدم و گفتم کار خوبی میکنی نریمان. نریمان بهت زده نگام کرد. جدی میگی؟ گفتم آره خب. حساب ریحان از مادر و برادرش جداست. حتی حساب برادرت هم از ستاره و مجید جداست. من از اونا بدی ندیدم. هرچی بوده تحت تاثیر حرف این و اون بوده. ریحانم حقشه یه زندگی خوب داشته باشه. اصلا حالا که اینجوری شد منم میام. خیلی وقت دلم میخواد بریم جایی و حالا هوایی عوض کنی. نریمان که معلوم بود تردید داره گفت مطمئنی میخوای بیای؟ اون خونه و آدماش تو رو یاد گذشتت نمیندازن؟ خندیدم و گفتم من خیلی وقت با گذشته کنار اومدم نریمان. قبول کردم برای رسیدن به این نقطه از خوشبختی و آرامش باید از یه سری روزای تلخ عبور میکردم. این که تو گذشته چه اتفاقاتی افتاده دیگه واسم مهم نیست. همین الانم واسم مهمه. خوشبختی که دارم، آرامشی که تو تک تک لحظات زندگیم در جریانه. نریمان از پشت صندلی پا شد و اومد کنارم. دستشو دورم حلقه کرد و بوسه‌ای به صورتم زد. باورش نمیشد من راضی شده باشم برفتن. اونم رفتم به کجا؟ به اون ده و اون خونه. شاید یکی از دلایلی که میخواستم برم مراسم ریحان بود. اما دروغ چرا؟ بعدم نمیومد ستاره و مجید منو کنار نریمان ببینن. منی که خوشبخت بودم و این خوشبختی حتی تو چهرمم نمایان بود. و مهمتر از همه این که بچه داشتم از نریمان و اینجا پامو خیلی محکم‌تر میکرد. شهریور ماه داشت به آخرین روزای خودش میرسید وقتی بار سفر بستیم و واسه عروسی ریحان راهی ده شدیم. واسه خودم و میلاد حسابی خرید کرده بودم. تمام طلاهامو با خودم برداشته بودم و میخواستم حسابی ستاره و مجیدو بچسونم. درسته سعی کرده بودم ببخشمشون و گذشته ها رو فراموش کنم. اما خب یه سری کارا واسه خنک شدن جیگر آدمه. نه چیز دیگه‌ای. تو مسیر رفتن بده بالاخره بعد از مدت‌ها دلو به دریا زدم و سراغ مجید و سحر رو از نریمان گرفتم. میدونستم با ریحان و پدر مجید کم و بیشتر ارتباطه و ازشون خبر داره. واسه همین میخواستم ببینم زندگی مجید و سحر به کجا رسیده. نریمان مکسی کرد و بعد گفت از زندگی نابسامون اونا چه انتظاری داری؟ نه سحر دست از کاراش کشیده، نه مجید نورو زدن زنشو فراموش کرده. میدونی که توبه یه گرگ مرگه. از برادرم شنیدم فقط کنار هم زندگی میکنن وگرنه چشم دیدن همدیگر رو ندارن. مجید از ترس برادر زناش تو اون زندگی مونده. سحرم دنبال یه سرپوش واسه گندکاریاشه.
والا من نمیدونم تو اون روستا دیگه دختری نبود که زن داداش بخواد واسه مجید بگیره که انگ رفت و دست گذاشت رو کسی که بدنامترین دختر اونجاست. واقعا واسش متاسفم. زندگی مجیدو نابود کرد. دروغ نبود اگر میگفتم دلم خنک میشد از شنیدن این حرفا. هر چقدرم اونا رو بخشیده بودم بازم ته دلم خوشحال میشدم از شنیدن خبرای بدی که به گوشم میرسید. ماشین نریمان درست جلوی در خونه برادرش از حرکت ایستاد. همون خونه‌ای که توش فقط عذاب کشیده بودم و واسه مدتی نریمان اونا رو از اونجا بیرون کرده بود. اما خب دوباره به خواست نریمان برگشته بودن همونجا و قرارم نبود نریمان اونا رو از اونجا بیرون کنه. با دیدن اون خونه لرزی به جونم افتاد. انگار تازه فهمیده بودم کجا اومدم و البته پشیمون بودم از اومدنم. نریمان دستمو محکم گرفت و گفت اینجا نمیمونی. شب میریم خونه خواهرت. سری تکون دادم و از ماشین پیاده شدم. منتظر موندم نریمان ماشین رو قفل کنه و کیف میلاد رو هم برداره. نزدیکم که شد نفس عمیقی کشیدم و محکم دستش رو گرفتم. نریمان فشاری به دستم آورد و چشماشو آروم روی هم بست و منو به سمت خونه کشون. دیدن اون خونه منو به یاد بدترین روزای زندگی مینداخت. عروس شدنم، توهینا و تحقیرها، هوودار شدنم، کتکایی که به ناحق میخوردم، روزایی که عین یک الفت تو اون خونه فقط حمالی میکردم. قربون خدا برم که چرخ گردون رو اینجوری چرخونده بود تا من از اون روزای سخت عبور کنم و به همچین نقطه‌ای برسم. حیات خونه حسابی شلوغ بود. یه عده داشتن ریسه می‌بستن و عده‌ای در تدارک آماده کردن غذا بودن. نریمان که سلام کرد اول از همه ستاره خانم با شوق سرش رو بالا گرفت. اما وقتی منو کنار نریمان دید لبخند جاش رو به اخمی غلیظ داد. با غرور نگاش کردم. تو جایگاهی ایستاده بودم که ستاره خانم تمام تلاششو کرده بود تا ازم بگیره. لبخندی به پهنای صورت زدم و میلادو از بغل نریمان گرفتم و گفتم سلام ستاره خانم. خوبی؟ مبارک باشه. عروس خانم کجاست؟ ستاره خانم نگاه تندی بهم انداخت. خوش اومدی آقا نریمان. فکر می‌کردیم تنها میای. نریمان دست سر کمرم انداخت. تنها چرا زن داداش؟ من زن و بچه دارم. هر جا برم با زن و بچه‌م میرم. قصد اومدنم نداشتم. اصرارای فرشته جان بود. شبم اینجا نمیمونی، میریم خونه خواهر خانومم. میدونستم همه این حرفا رو به عمد زده تا لج ستاره رو در بیاره. اینو گفت و بدون اینکه دستشو برداره منو به سمت اتاقی راهنمایی کرد. همون اتاقی شب اول عروسی بی خبر از همه جا خودمو انداختم تو بغل نریمان. وارد اتاق که شدیم نریمان با خنده گفت هر بار میام تو این اتاق یاد اون شب میافتم. نزدیکم شد. دستور کمرم انداخت و بوسه‌ای به گونم زد و گفت آخ فرشته خانم، نمیدونی اون شب چه ولوله‌ای تو جونم انداختی. تو خواب و بیداری بودم که یه حوری بهشتی افتاد تو بغلم. این خاک بر سر من که مجبور شدم پست بزنم. چپ چپ نگاش کردم و گفتم والا به نظر نمی اومد از افتادن یه حوری بهشتی تو بغلت خوشحال باشی که. بوسه هاش رو سرم نشست و گفت شرایط جور نبود. اگه به من بود که دلم میخواست خودم عقدت کنم و دستتو بگیرم و از اینجا ببرمت. سر روی سینش گذاشتم و نفس عمیقی کشیدم. از چه روزایی گذشته بودیم برای رسیدن به اون روز و اون لحظه و اون خوشبختی. برای برق چشمایی که امید داشتم هیچ وقت خاموش نشه. 20 دقیقه بعد که وقت ناهار بود خود ستاره خانم اومد سراغمون. نگاه بدی به من انداخت و رو به نریمان گفت واسه ناهار مردونه زنونه سواس آقا نریمان. مردونه خونه مجیده زنونه اینجا. نریمان با محبت نگام کرد و گفت خانمم امانت دست شما زن داداش. دلم نمیخواد اخم به صورتش بشینه. میخوام اینجا بهش خوش بگذره. اخم به صورتش بیاد شبونه برمیگردیم شیراز. ستاره خانم با اکراه چشمی گفت و عقب ایستاد تا من از اتاق بیرون برم. احساس غرور میکردم. بچه به بغل جلوتر از ستاره وارد نشیمن خونه شدم. مهمونا همشون با دیدنم دهنشون باز مونده بود. حتی سحر. هیچ کدوم فکر نمی‌کردم منو توی مراسم عروسی ریحان ببینن. ستاره که مجبور بود بهم احترام بذاره با لحن سردی تعارف کرد تا بالای مجلس بشینم. منم بالای سفره نشستم و میلادو نشوندم پیش خودم. زیر چشمی اما نگاهی به سحر انداختم. انگار نمیتونه سر جاش بشینه. اصلا آروم و قرار نداشت. نیشخندی زدم و با صدای بلندی گفتم چه خبر سحر جون؟ خوبی؟ زندگیت خوبه؟ بچه نداری؟ نگاه تندی بهم انداخت و گفت نه. صدق سر هنرای تو هر بار حامله شدم بچه‌م افتاد. منم که این تو نیستم. حرفش با صدای بلند و هشدار ستاره نصفمون. من اما همچنان داشتم با لبخند نگاش می‌کردم. سحر مشتشو گره کرد و دندوناشو به هم فشرد. با آرامش شیشه شیر میلادو به دستش دادم. بین من و سحر زمین تا آسمون فرق بود.
از نوع پوشش و زیورالات گرفته تا عزت و احترامی که اهل اون ده بهم میذاشتن. همونایی که یه زمانی به خاطر حرفاشون من تا قعر جهنم رفته بودم و زندگیم تباه شده بود. اما حالا انگار به خاطر اسم نریمان که پشت اسمم قرار گرفته بود، مردم حتی با احترام نگام میکردن. چه رسد به رفتارشون. سحر که حسابی کفری شده بود با غیظ از جا بلند شد. ستاره خانم خواست مانعش بشه که سحر صداش انداخت رو سرش. واسه چی اینو دعوت کردی مادر؟ دعوتش کردی که منو بچزونی؟ بعدم رو کرد به من. بدبخت، اینجا نشستی واسه من لبخند میزنی و خیال میکنی عزت و احترام داری؟ همین مردم تا چند دقیقه قبل داشتن پشت سرت حرف میزدن. آدم میدونن که این بچه‌ای که بغلته از شوهرت نیست. همه میدونن شوهرت عقیم بوده. با آرامش نگاش کردم و گفتم سحر جون، چرا اینقدر به هم ریختی؟ تهمتشو به من میزنن، تو چرا جوش میاری؟ در ضمن کافر همه را به کیش خود پندارد. خودت شوهر کردی، هنوز با دامادتونی. خیال میکنی همه لنگه خودتن. آروم باش عزیزم. بشین که قراره نهار عروسی رو بخوریم. خودم باورم نمیشد که تو اون جمع بزرگ اینطوری تونسته بودم سحر رو سر جاش بنشونم. ستاره خانم خواست مانعش بشه که سحر صداشو انداخت رو سرش. صداشو دوباره انداخت رو سرش و با داد و فریاد شروع کرد به فحاشی. من اما حتی اخمی به صورتم نیاوردم. چند تا زن به سختی سحر رو از سالن بیرون بردن. ستاره خانمم مدام معذرت خواهی می‌کرد و از مهمونا می‌خواست بشینن تا ناهار رو بیارن. میلاد رو که خوابش برده بود کنار خودم خوابوندم و مشغول خوردن غذام شدم. حین غذا خوردن ستاره با حالی آشفته به هم نزدیک شد. کنارم نشست و با التماس گفت تو رو خدا به نریمان چیزی نگی یا اگه بشنوه عروسی تموم نشده جمع میکنه و میره. من میخوام نریمان حتما تو عروسی ریحان باشه تا حساب کار دست قوم شوهرش بیاد. بی حرف نگاش کردم. با وسواس چیزی از پر چارقتش بیرون آورد و گذاشت روی تشک میلاد. پا قدمش پر از خیر و برکت باشه. خدا واسط نگهش داره. مجید من که زندگی نکرد. بذار لااقل ریحان زندگی خوبی داشته باشه. این دختر خیلی سختی کشیده. هزار جور بدبختی و تهمت بهش زدن و پرتش کردن از اون خونه بیرون. این خانواده اما آدمای خوبی هن. پسر خودش ریحانو خواسته. اگر حمایت نریمانم باشه زندگی بچه منم به آرامش میرسه. ابروی بالا انداختم و گفتم چه کاری از من ساخت است؟ دستمو گرفت و با یه حالت مظلومی که از ستاره خانم بعید بود گفت از مزخرفات این زن چیزی به شوهرت نگو. بذارین عروسی به خیر و خوشی بگذره. بذار بچه‌م با دل خوش بره خونه ی بخت. خون سرد نگاش کردم و گفتم من قصد به هم ریختن عروسی ریحان رو ندارم. اما تو هم به عروس عزیز کردت حالی کن اطراف من پیداش نشه. وگرنه واسه خودش و شوهرش خیلی بد میشه. ستاره کم مونده بود دستمو ببوسه. دروغ چرا؟ لذت می‌بردم از موقعیت و شرایطی که توش قرار داشتم. همین که این مردم حتی به ظاهر احترامم رو نگه می‌داشتن واسم خوب بود. ستاره بازم ازم تشکر کرد و از جا بلند شد. بعد از نهار بساط چای و شیرینی به راه کردن و بعد زنی مشغول درست کردن حنا شد. میلاد رو که بیقراری می‌کرد برداشتم و از سالن بیرون زدم. تا وارد حیاط شدم چشمم به مجید افتاد. دم در ایستاده بود و داشت از اون زهرماری می‌کشید. همونی که تو اون 4 سال نامزدی و تا قبل از عروسیمون و اون اتفاق شوم هرگز ندیده بودم بکشه. منو که دید با حسرت نگام کرد. بدون اینکه اهمیتی بهش بدم راهی اتاق شدم و درو بستم. هیچ دلم نمیخواست حتی لحظه‌ای باهاش هم کلام بشم. وارد اتاق که شدم نگاهی به هدیه ستاره انداختم. یه اشرفی قدیمی بود که میدونستم چند تایی ازش داره و همش به جونش بسته است. افتخارش این بود که این اشرفی‌ها رو از مادر بزرگش به ارث برده. و میگفت میخوام خودمم هر کدومو بدم به یکی از نوه‌ها. و حالا با گذاشتن اون اشرفی کنار تشک میلاد خواسته بود دل منو به دست بیاره تا عروسی ریحان به هم نخوره. تازه میلاد رو خوابونده بودم و صدای دف زدن زنا قطع شده بود. داشتم لباس عصرمو حاضر میکردم که در اتاق به ضرب باز شد. به خیال اینکه نریمانه به عقب برگشتم. اما نریمان نبود. مجید بود. با چشمایی سرخ شده و حالی خراب. حتی ذره‌ای ازش نترسیدم. میدونستم جرئت نداره به هم دست بزنه. حداقل تو اون خونه شلوغ و پر از آدم ترسیدن از این مردی که معلوم بود حسابی خورده و عقلشو از دست داده، طوری که نمیتونه روی پاهای خودش وایسه خیلی بیخود بود. اخمی کردم و گفتم برو بیرون. باید به گوش نریمان برسونه از زنده بودنت پشیمون میشی. در حالی که تلو تلو میخورد با همون کفشای کثیفش وارد اتاق شد. مشخص بود اصلا تو حال خودش نیست. خم شدم و لنگ کفش پاشنه بلندی که برای شب کنار گذاشته بودم و برداشتم و این بار من با 2 قدم بلند بهش نزدیک شدم و
تا خواست دستش رو به سمتم دراز کنه، با پاشنه کفشم کوبیدم فرق سرش و 2 دستی هلش دادم عقب و صدامو بالا بردم. گورتو گم کن تا ندادم دمار از روزگاره در بیارن. مجید سست و گیج نگام کرد. دندونامو به هم فشردم و به سمت در اتاق رفتم و با صدای بلندی ستاره رو صدا زدم. ستاره خانم هراسون به سمتم اومد. کنار کشیدم تا پسر دست گلش رو وسط اتاقم ببینه و با غیظ گفتم تن لش پسر تو جمع کن و از اینجا ببر. حالیش کن اطراف من پیداش نشه که بد میبینه. ستاره خانم سیلی به صورتش کوبید و سر یکی از جوانای توی حیاط صدا زد و با کمک هم مجید رو که مزخرف به هم میبافت رو از اتاق بیرون بردن. صدای پچ پچ زنا به گوشم میرسید. براشون سوال بود مجید تو اتاقی که من بودم چی کار میکرده؟ وسط البته که منو مقصر میدونستن. کلاً همیشه زن بیچاره مقصر بود و مرد بیگناه. یعنی اون دوره ها که اینطور بود. بی اهمیت به حرفاشون خیره شدم به اتاقی که روزی هجله من بود. هجله عروس بدبختی که یه روز خوشم تو اون خونه ندیده بود. در اتاق بسته بود و یه قفل بزرگ رو درش بود. آهی از ته دل کشیدم و برگشتم تو اتاق. نیم ساعت بعد سر و کله نریمان پیدا شد. اخماش حسابی در هم بود. داشتم آرایش میکردم وقتی وارد اتاق شد. نیم نگاهی بهش انداختم و گفتم چیزی شده عزیزم؟ نفس عمیقی کشید و لب تاقچه نشست و خیره شد بهم. خودت به این خوشگلی چرا انقدر سرخ و سفید میکنی خودتو؟ اشوه‌ای اومدم و گفتم چون من زن نریمان خانم باید معقول و موجه تو جمع حاضر بشم. کمی بهم نزدیک شد. مشخص بود میخواد حرفی بزنه که نمیتونه. خیره شدم تو آینه و سرمه به چشمم کشیدم و گفتم آره عزیزم. اومد تو اتاق. منم با پاشنه کفشم کوبیدم فرق سرش. نریمان گیج گفت هان چی میگی؟ گفتم مگه نمیخواستی در مورد مجید ازم سوال کنی؟ جواب تو دادم دیگه. حالش درست نبود. اصلا رو پاهاش بند نبود. منم دق و دلیمو سرش خالی کردم و حساب کارو دستش دادم. اینو که گفتم رفتم نزدیکش نشستم و دست دور گردنش انداختم و با صدای آرومی گفتم من باید خیلی احمق باشم که با وجود مردی این تو حتی گوشه چشمی به کسی بندازم. مردم مزخرف زیاد میگن. تو عشقو از چشمای من بخون عزیزم. نریمان بوسه‌ای به سرم زد و گفت قربونت برم الهی. نگرانی و اخم من بابت این حرف و این سوال نبود. به گوشم رسید که مجید اومده تو اتاقت. اونو به وقتش خودم به خدمتش میرسم. مشکل اما چیز دیگه ایه. کنجکاو پرسیدم چه مشکلی؟ چیزی شده؟ آهی کشید و کلافه گفت خانواده داماد میخوان مراسمو به هم بزنن. نمیدونم چی شده و چی شنیدن. اما خبر فرستادم بساط عروسی جمع بشه. ریحان از بس گریه کرده نفسش بالا نمیاد. زن داداشم در تلاشه کسی متوجه این ماجرا نشه، بلکه بشه یه جور جمعش کرد و درستش کرد. متعجب نگاش کردم و گفتم مگه نگفتیم پسر خودش ریحانو خواسته؟ خب الان این ادا اطوارا چیه؟ چی بگم بالا؟ اومدم بهت خبر بدم که دارم میرم با این داماد احمق حرف بزنم. اگر دیر کردم نگرانم نشی. لب گزیدم و گفتم تو چرا بری؟ خودش برادر و پدر داره. میترسم یه بلایی سرت بیارن. چرا خودتو میندازی وسط معرکه‌ای که ربطی بهت نداره؟ نریمان خیره شد تو چشمام و آروم گفت هول نکن جانم. مجید که تکلیفش مشخصه. کسی واسش تره هم خورد نمیکنه. برادرم هم که سنی ازش گذشته و درستم نیست بره منت این آدمو بکشه. ناسلامتی پدر عروسه. من خودم میرم و زود حلش میکنم. بعدم میام. تو مسیر رفتنم من میرم به فریده میگم تا بیاد اینجا پیشت که تنها نباشی. اینجوری خیالم راحت تره. باید هر جور شده این مردک احمق رو بفرستم دنبال ریحان. وگرنه ریحان دق میکنه. کلافه باشه ای گفتم و راهیش کردم. اما هول افتاده بود به دلم. کلی نظر و نیاز کردم تا اون عروسی به خیر و خوشی بگذره و برگردیم شیراز. اصلا پشیمون بودم از اومدنم. نیم ساعت بعد تقی به در خورد و فریده وارد اتاق شد. با دیدنش لبخندی زدم و محکم بغلش کردم. فریده با شوق صورتمو بوسید و گفت ماشاءالله چقدر چهرت باز شده. خوشگل‌تر شدی آبجی کوچیکه. بیقرار نشوندمش کنار خودم و گفتم تو از ایل و تبار این داماد جدید چی میدونی آبجی؟ چطور آدمایی هستن؟ فریده شونه‌ای بالا انداخت. والا چیز خاصی نمیدونم. آدمای آرومین. سرشون به کار خودشونه. محمد همین نامزد ریحانو میگم. قبلا دختر داییش نشون کردش بوده. دختر میزنه زیر همه چی و زن یه مرد تهرونی میشه. اینم بعدش پاشو کرد توی کفش که ریحانو میخواد. حالا چی شده که در مورد اینا میخوای بدونی؟ ماجرا رو براش تعریف کردم. فریده با شنیدن ماجرا گفت
خانواده‌اش مخالف بودن، اما وقتی تا این مرحله پیش اومدن لابد راضی شدن دیگه. حالا بعد به دلت راه نده. انشالله که همه چی ختم به خیر میشه. غروب شد و خبری از نریمان نشد. دلم عین سیر و سرکه میجوشید. چند نفر از جوانای فامیل رو فرستاده بودم سراغ نریمان، اما کسی ازش خبر نداشت. حالم بد بود. دلداریای فریده هم راه به جایی نمیبرد. اونقدر به اتفاقات بد فکر کرده بودم که حد نداشت. میلاد بیقراری میکرد و همین باعث آشوب بیشتر من میشد. فریده بچه رو سپرده بود به شوهرش تا اونو ببره خونه ی آقا جون پیش باقی نوه ها. خودش هم مونده بود تا نریمان برگرده و حال من کمی بهتر بشه. کنارم نشسته بود و داشت شونه هامو ماساژ میداد که یه دفعه حس کردم کل محتویات معده‌ام داره میاد تو دهنم. دستم رو روی دهنم گذاشتم و تا خواستم از اتاق برم بیرون هرچی خورده بودم و برگردوندم. با گریه عقب رفتم. فریده دست سردم و گرفت و با ملایمت گفت: دردت بجونم، نکن اینجوری با خودت. رنگ به صورت نداری. چیزی نشده به خدا. اگه طوری شده بود خبرش میرسید. دست به دیوار گرفتم تا از جا بلند شم، اما همه چیز دور سرم میچرخید. انگار دیوارای اتاق داشتن به هم نزدیک میشدن. چنگی به دست فریده زدم تا مانع افتادنم بشم. آخرین صدایی که شنیدم صدای وحشت زده فریده بود و بعد دیگه هیچی نفهمیدم. با حس ضعف و سردرد بدی چشم باز کردم و نگاهی به اطراف انداختم. تو بهداری ده بودم. سرم به هم وصل بود و زنی با لباس سفید پشت به من داشت قفسه های داروها رو مرتب میکرد. با صدای بیجونی گفتم: نریمان. زن به سمتم برگشت. با دیدن چشمای بازم لبخندی زد و گفت: به هوش اومدی؟ صبر کن بگم شوهرت و خواهرت بیان. وقتی گفت شوهرت انگار دنیا رو به هم دادن. اشک شوق صورتمو خیس کرده بود وقتی در باز شد و نریمانو صحیح و سالم دیدم. انگار تازه فهمیده بودم این مرد رو از جونم هم بیشتر میخوام. دست دراز کردم و با گریه گفتم: کجا بودی تو؟ داشتم دق میکردم. نریمان با 2 قدم بلند خودش رو به هم رسون و دستمو گرفت و گفت: آروم باش عزیزم، ببخشید. نمیدونستم انقدر نگران میشی. تا اون مردک احمقو پیدا کردم و باهاش اتمام حجت کردم و فرستادمش سراغ ریحان یکم دیر شد. پرستار لبخندی زد و گفت: خدا رو شکر حالش خوبه. اجازه بدید یه بار دیگه فشارشو بگیرم. نریمان روی صندلی کنارم نشست و دستمو محکم گرفت. پرستار فشارم رو گرفت و زیر چشمی نگاهی به نریمان انداخت و گفت: باید مشتلق بدید. وحشت افتاد به دلم. بهت زده نگاهی به پرستار انداختم که بی خبر از حال خراب من گفت: خانومتون حامل است. علت ضعف و حال بدش هم همین بوده. حس کردم جون از تنم رفت. اصلا انگار سقف اون بهداری آوار شد رو سرم. حامله بودم. با چشمای خیس از اشک نگاهی به نریمان انداختم. چطور قانعش می‌کردم که این بچه هم از خودشه؟ اصلا چطور مردی بود که مشکل داشت و من راه به راه حامله می‌شدم؟ اشک روی گونم نشست و با حالی خراب گفتم: نریمان، من به خدا، به جون میلادم قسم. حرفمو قطع کرد و با ملایمت گفت: آروم باش عزیزم، اینجا جاش نیست. دستی به موهام کشید و بوسه‌ای به دستم زد. من اما از شدت اضطراب کم مونده بود از حال برم. پرستار نگاهی به سرم انداخت و گفت: تموم که شد خبرم کنید بیام درش بیارم. اینو گفت و خواست بره که گفتم: ببخشید، شما مطمئنید که من حاملم؟ سری تکون داد و گفت: بله عزیزم، مطمئنم. فشارت یکم پایینه هنوز. بهتر آروم باشی. نریمان دستم رو رها نکرد و همین بودنش بود که دلگرمم کرده بود. پرستار که ما رو تنها گذاشت با ترس و اضطراب گفتم: نریمان دستش رو روی لبم گذاشت و گفت: آروم باش، من اینجام. با بغض گفتم: میدونی که بهت نارو نزدم مگه نه؟ سری تکون داد و با اطمینان گفت: میدونم عزیزم، میدونم. اجازه بده حالت که بهتر شد وقتی برگردیم شیراز همه چیز مشخص میشه. نگاهی به ساعت انداختم. ساعت از 12 شب گذشته بود. پرسیدم: عروسی چی شد؟ عروسی هنوز تموم نشده. من هر کاری از دستم برمی اومد کردم. محمدو قانع کردم بره دنبال ریحان. گویا یکی از خانواده نامزد قبلی ریحان یه سری مزخرفات پشت ریحان بافته. واسه همین محمد پا پس کشیده. باهاش صحبت کردم. مجبور شدم یه سری قولا هم بهش بدم. در نهایت فرستادمش دنبال ریحان. سرمم که تموم شد با کمک نریمان از تخت پایین اومدم. فرید خیالم رو راحت کرد که میلاد رو سپرده به مادرم و جاش امنه. منم که دیدم حالم بهتره تصمیم گرفتم با نریمان بریم عروسی تا لااقل موقع بردن عروس نریمان حضور داشته باشه.
وارد حیاط خونه برادرش که شدیم به طرز عجیبی همه به سمت من برگشتن. نریمان جلو اومد و دستمو محکم گرفت. همین کارش انگار تعجب مردمو بیشتر کرد. آخه تو روستا رسم نبود مردی جلوی همچین جمعیتی دست زنش رو بگیره و اونو بچسبونه به خودش. همراه نریمان وارد حیاط شدیم. نگاه متعجب مردم هیچ اهمیتی واسم نداشت. حتی صدای پچ‌پچایی که با قطع شدن صدای آهنگ به خوبی به گوشم میرسیدم مهم نبود. وقتی دستم تو دستای حمایتگر نریمان بود، چه اهمیتی داشت مردم چی منو صدا می‌کردن؟ دعانویس، جادوگر یا هر چیز دیگه‌ای. اونا معتقد بودن من جادو کردم که تونستم بعد از مجید زن عموش بشم و به همچین ثروت و رفاهی برسم. هیچ کس انگار به جادوی عشق اعتقاد نداشتم. وقتی رسیدیم صورت ریحان غرق اشک بود. داشت با پدر و مادرش خداحافظی می‌کرد. خبری از مجید و سحرم نبود. به اصرار نریمان جلو رفتم. ریحان با دیدن عموش گریه‌اش شدت گرفت و خودشو تو بغل نریمان انداخت. چون نزدیک نریمان بودم، شنیدم که ریحان با حال خرابی گفت: منو نمیبرن خونه خودم عمو. نریمان با اخم نگاهی به داماد که سرش پایین بود انداخت و آهسته گفت: قرارمون چی بود؟ داماد که به ظاهر موجه به نظر می اومد، بدون اینکه سرشو بالا بگیره گفت: چند روزی میریم خونه آقام چون اونجا واسمون هجله بستن. بعدن سر فرصت میریم خونه خودمون. نریمان سری تکون داد و دوباره ریحانو بغل کرد و چند کلمه‌ای که نفهمیدم چی بود رو زیر گوشش گفت و بعدم با داماد دست داد و چند جمله هم با اون حرف زد و در نهایت دست به دستشون داد. با رفتن عروس و داماد و اقوام درجه 1 ما تو حیاط با پدر و مادر مجید تنها شدیم. من که حوصله رفتن نداشتم. نریمانم ترجیح داده بود پیش من بمونه. با رفتن ریحان و خالی شدن حیاط انگار ستاره خانم برگشت به اصل خودش. پرغیظ نگام کرد و با طعنه گفت: همه ی تلاش تو کردی عروسی بچه منو به هم بزنی. این وسط قش کردن چی بود؟ نکنه درد و مرضی داری؟ نریمان اخمی کرد و با حالت هشدار گفت: زنده داشت، احترام خودتو نگه دار. خوش ندارم کسی از گل نازکتر به فرشتم بگه. ستاره خانم از حرص کم مونده بود به ترکه. لبخندی به پهنای صورت زدم و خیره نگاش کردم. نریمانم بی خجالت بوسه‌ای به سرم زد و گفت: امروز بهترین خبر دنیا به هم رسیده. اینو گفت و رو کرد به ستاره و پدر مجید و گفت: من دوباره دارم بابا میشم. علت حال بد فرشته هم همین بوده. واسه همینم ما فردا صبح برمیگردیم شیراز. ستاره کم مونده بود از شدت تعجب پس بیفته. با حیرت نگام کرد و گفت: چطور ممکنه؟ مگه نمیگفتی؟ حرفش رو خورد. نریمان بی خیال گفت: در مورد اونم به وقتش باید مفصل تحقیق کنم. ما امشب میریم خونه خواهر خانومم. بعدم بی توجه به تعارف ستاره و برادرش کیف میلاد و وسایل شخصی منو برداشت و راهی خونه فریده شدیم. فریده به خوبی ازمون استقبال کرد و یکی از اتاقای خونش رو در اختیارمون گذاشت. میلادم پیش مادرم بود و خیالم بابتش راحت بود. با نریمان که تنها شدیم کمی نزدیک شدم و با کنجکاوی گفتم: نریمان، من خیلی گیج شدم. ماجرای این مشکلی که تو داری چیه؟ اگه نمیتونی بچه دار بشی، چرا من به این زودی دوباره حامله شدم؟ نریمان بعد از سکوتی کوتاه گفت: والا یه حدسایی میزنم و حس میکنم همه چیز زیر سر سوزان باشه. نگاش کردم و گفتم: تو مگه دوباره آزمایش ندادی؟ مگه به چند دکتر دیگه نشون ندادی؟ دادم، اما بذار فردا برگردیم شیراز. تو اولین فرصت میرم یه آزمایشگاه دیگه آزمایش میدم. من هر بار آزمایش دادم همش توی آزمایشگاه بوده که دست برقضا روز اول سوزان بهم معرفی کرد. از اعتبارش بهم گفت و خیالم راحت کرد که اون آزمایشگاه بهترین آزمایشگاه شهره. بعد از به دنیا آمدن میلاد به سرم زده بود برم یه جای دیگه آزمایش بدم. بهش فکر نکن فرشته. هر چی که باشه من بی نهایت خوشحالم بابت این بچه. بعد دستمو گرفت و گفت: تو چیزی رو بهم بخشیدی که عمری فکر می‌کردم از نعمت داشتنش محرومم. دنیا رو هم به پات بریزم فرشته کمه. با این حرفا خیالم راحت شده بود که نریمان هیچ شکی بهم نداره. این که دیگران چی میگفتن و چی فکر می‌کردن حتی ذره‌ای مهم نبود. مهم مردی بود که کنارم بود و دهن هر یاوه‌گویی رو می‌بست. فردا صبح برگشتیم شیراز. مامان اصرار داشت چند روزی ده بمونیم. اما من می‌خواستم زودتر برم شیراز و تحت نظر پزشک باشم. از طرفی هم حوصله حرف و حدیثای توی روستا رو نداشتم. نریمان هم حسابی بی‌تاب بود تا تحت نظر یه پزشک دیگه توی آزمایشگاه دیگه مجدد آزمایش بده. میگفت یه وقت خیال نکنی بهت شک دارم. میخوام مطمئن بشم که تو تموم این سالها سوزان بهم دروغ گفته تا ازش شکایت کنم و دمار از روزگارش در بیارم. به محض برگشتنمون به شیراز
اول از همه من به سراغ پزشکم رفتم تا خیالم بابت طفلی که تو شکم داشتم راحت بشه. طبق آزمایش و معاینه 2 ماه حامله بودم. منتها چون تو دوران شیردهی بودم متوجه نشده بودم. بعد از انجام کارای پزشکی من، نریمان خیلی زود از طریق یه پزشک و یه آزمایشگاه دیگه اقدام به انجام آزمایش‌های تخصصی کرد و کمتر از 1 ماه بعد نتیجه آزمایشش اومد. همه چیز همونطوری بود که فکرشو می‌کردیم. سوزان تو تمام این سالها نریمانو بازی داده بود. نریمان کاملا سالم بود و هیچ مشکلی برای بچه دار شدن نداشت. دروغ سوزان بهای سنگینی برای ما داشت. تمام شکی که نریمان به من داشت بابت آزمایش‌های ساختگی بود که سوزان به کمک دوستی که تو آزمایشگاه داشت در اختیار نریمان گذاشته بود و چند سال مدام سرکوفت این ماجرا رو بهش زده بود. نریمان که حقیقت رو فهمید به شدت به هم ریخته شد. چند روزی طول کشید تا تونست کمی خودش رو جمع و جور کنه و بعد با گرفتن یه وکیل ماهر از سوزان آزمایشگاه و زنی که بهش کمک کرده بود شکایت کرد. میگفت هر چقدر لازم باشه خرج میکنم تا سوزان رو ادب کنم و به سزای کارش برسونم. وکیل هم با توجه به مدارکی که نریمان داشت بهش قول داده بود هم سوزان رو به زندان بندازه هم پروانه طبابتش رو باطل کنه. تو آخرین روزهای ماه 7 حاملگیم بودم و هوا به شدت سرد شده بود و با اصرارهای نریمان به تازگی یه خدمتکار برای خونه گرفته بودیم تا هم به کارای خونه برسه هم تو کارای میلاد کمک حالم باشه. افسر خانم زن تقریباً 50 ساله‌ای بود که با کار کردن تو خونه مردم جهیزیه 3 دخترش رو خریده بود و شوهرشون داده بود و حالا هم با اینکه دختراش وضعیت مالی بدی نداشتن اما دوباره رو پای خودش کار میکرد و به قول خودش میخواست سربار دختراش نباشه. زن خوبی بود. عین یه مادر دلسوز بود و حسابی هم میلاد رو دوست داشت. یادمه یکی از آخرین روزای دی ماه بود که یه روز زنگ در خونه زده شد. افسر خانم آیفون رو برداشت و کمی بعد رو به من گفت یه آقای هستش خانم. میگم برادر سوزان خانومن. با تعجب از جا بلند شدم. برادر سوزان بعد از این همه وقت اینجا چی کار داشت؟ شنل روی دوشم انداختم و به سمت حیاط رفتم و رو به افسر خانم گفتم با آقا تماس بگیر. بهش بگو بیاد خونه. بگو کی اومده. میلادو بهش سپردم و راهی حیاط شدم. در رو که باز کردم با چهره کلافه برادر سوزان روبرو شدم. خیلی وقت بود ندیده بودمش. درست از همون روزی که نشست روبروم و نقشه های شوم خواهرش رو نقشه براب کرد. مشخص بود آشفته و کلافه است. منو که دید سلام آرومی کرد و گفت میتونم بیام تو؟ با تردید در رو باز گذاشتم و تعارف کردم تا بیاد داخل. وارد نشیمن خونه که شدیم روی مبلی نشست و بی مقدمه گفت سوزانو گرفتن. ابروی بالا انداختم و منتظر نگاش کردم. کلافه دستی به صورتش کشید و گفت شما باید در جریان شکایت نریمان از سوزان باشید. درسته؟ صادقانه گفتم نه، من زیاد در جریان نیستم. فقط میدونم نریمان وکیل گرفته تا خواهر شما رو به سزای کارش برسونه. اونم از طریق قانون. نگام کرد و با التماس گفت سوزان تنها عضو خانواده منه. بعد از فوت پدر و مادرم ما فقط همدیگر رو داریم. من میدونم سوزان خطا کرده. میدونم چقدر به شما آسیب رسونده. اما یه لحظه، فقط یه لحظه خودتون رو بذارید جاش. خواهر من از روز اولی که با نریمان ازدواج کرد سایه شما روی سر زندگیش بود. سوزان هیچ وقت نتونست نریمانو تمام و کمال برای خودش داشته باشه و این برای دختر عین سوزان که عمری هر چی خواسته بود در اختیارش قرار گرفته بود خیلی سخت و تلخ بود. سوزان از روز اول ترس اینو داشت که نریمان رهاش کنه. هر بار نریمان می اومده با گریه به من پناه می آورد. من شاهد تموم اشک ریختن و استراباش بودم. وحشت این اتفاقم اونقدر برای سوزان زیاد بود که تصمیم گرفت با جعل آزمایش نریمان رو مشکل دار نشون بده. فکر می‌کرد اینجوری میتونه نریمانو واسه همیشه برای خودش نگه داره. با خودش فکر کرده بود هر زمانم بچه دار شد میتونه بگه معجزه رخ داده. بالاخره تو علم پزشکی هم خطا وجود داره. سوزان حتی وقتی خودش اسم طلاق آورد امید داشت نریمان به خاطر مشکلی که فکر می‌کرد داره اونو طلاق نده. چون سوزان بهش گفته بود بی بچه یا با بچه همه جوره اونو میخواد. اما برخلاف انتظارش نریمان از خدا خواسته همه چیزو تموم کرد. سوزان بعد از طلاق خیلی داغون شد. مدام شما رو با خودش مقایسه میکرد. چند ماهی سر کار نرفت. مدت زیادی داروی اعصاب میخورد. شما از بیرون این ماجرا رو دیدین و هیچ وقت جای سوزان نبودین. هیچ وقت درد و رنج اونو درک نکردید. آدمیزاد وقتی غرورش خدشه‌دار میشه
برای ترمیمش ممکنه دست به هر کاری بزنه. مخصوصا سوزان که کلاً زن مغروریه. سکوتو جایز ندونستم و به تندی گفتم یعنی چون نریمان هیچ وقت دوستش نداشته باید این همه نقشه میریخت واسه من؟ منی که هیچ نقشی تو عذابای خواهرت نداشتم؟ منی که حتی وقتی نریمان اسم ازدواج آورد فقط به خاطر خواهر شما واسه اینکه زندگیمو رو ویرونه زندگی یه زن دیگه نسازم عقب کشیدم؟ وگرنه کی بدش میومد همچین مردی حمایتش کنه؟ من تا زمانی که مطمئن نشدم راه خواهر شما از نریمان جداست ذره‌ای روی خوش نشون ندادم به نریمان. خدای بالا سر شاهده اگر بخوام دروغ بگم. پس این عذاب وجدان رو به من ندید. انگار که من باعث و بانی شکست زندگی خواهرتون بودم. روح منم خبر نداشت که نریمان به من علاقه داشته. سوزان اگر واقعا عاشق نریمان بود همچین رنجی رو نصیبش نمی‌کرد. نریمان بابت اون آزمایش‌های دروغین عذاب زیادی کشیده. این چطور عشقیه واقعا؟ مگه میشه عاشق باشی و معشوقت رو اینجور برنجونی؟ اصلا شما میدونید خواهرتون چه نقشه‌هایی واسه من داشته؟ میدونید اگر نقشه‌هاش عملی میشد من بیچاره میشدم؟ کار خدا بود که من از اون زنی که یه بظاهر دوست فاصله گرفتم. اون وقت شما الان اومدید اینجا از من چی میخواید؟ ازم میخوای زنی که با نقشه‌های شوم و ترسناکش و اون همه حیله‌گری زندگی منو تا مرز نابودی کشونده بود و ببخشم؟ یا پادرمیونی کنم تا نریمان بی خیالش بشه؟ اصلا من چرا باید برای خواهرتون همچین کاری کنم؟ واسه زنی که همین الانم اگر دستش به من برسه زندم نمیذاره. برادر سوزان کلافه گفت من میدونم چیزی که از شما میخوام خواسته زیادی خانم. اما سوزان واقعا به سزای کارش رسیده. بابت جعل جواب آزمایش و دروغ گفتن به نریمان پروانه طبابتش رو از دست میده و این برای سوزان بدترین جزاست. ثمره یه عمر تلاش و زحمتش رو یه شب از دست میده. زندان رفتن اما خیلی براش زیاده. باور کنید اگر سوزان پاش به زندان برسه زنده نمیمونه. طاقت نمیاره. شما الان زندگی خوبی دارید. خدای نکرده نمیخوام منتی بذارم. اما من خودم خواهرم رو رسوا کردم. من بودم که به شما خبر دادم دارن ازدواج میکنن تا بتونید اون مراسم رو به هم بزنید. الانم ازتون میخوام فقط به خاطر من خواهرم رو ببخشید. تو رو خدا اجازه ندید تاوان خطاشو با جونش بده. سر به زیر انداختم و به فکر فرو رفتم. بخشیدن سوزان شاید تنها چیزی بود که اصلا بهش فکر نمی کردم. اما روی این مرد رو هم نمیتونستم زمین بندازم. اگر اون نبود که منو از ازدواج نریمان با خبر کنه و حقیقتو نمیگفت معلوم نبود چی به سر من و زندگی میومد و من اصلا آدمی نبودم که نمک بخورم و نمکتون بشکنم. واسه همین بعد از مکث کوتاهی گفتم من با نریمان حرف میزنم. اما خودتونم خیلی خوب میدونید این شکایت مربوط به نریمانه و تموم دردسرایی که تو این سالها کشیده. پس من نمیتونم مجبورش کنم از حق خودش بگذره. اما باهاش صحبت میکنم تا به باطل کردن پروانه پزشکی رضایت بده. از جا بلند شد و مؤدبانه و با قدردانی گفت اگر این لطفو در حقم بکنی تا عمر دارم مدیون شما. خیالتون راحت باشه که بعد از این سوزان تحت هیچ شرایطی مزاحم شما و زندگیتون نمیشه. امیدوارم کوچولوتون به سلامتی به دنیا بیاد. از طرف منم به نریمان سلام برسونید و ازش معذرت خواهی کنید که سراغ خودش نرفتم. دوستی و برادری چندین و چند ساله ما با خطای خواهرم جوری از بین رفته که من حتی روی نگاه کردم به صورت رفیق چند سالم رو ندارم. تا دم در همراهیش کردم. چندین و چند بار دیگه تشکر کرد و بازم قول داد که هرگز به سوزان اجازه نزدیکی به ما و زندگیمون رو نده. برادر سوزان سوار ماشین شد و تازه از پیچ گوشه گذشته بود که ماشین نریمان 2 روز جلوی در خونه نگه داشت. با دیدن من سری از ماشین پیاده شد و جلو اومد. فرشته، اینجا چی کار میکنی؟ با 2 قدم بهش نزدیک شدم و سلام دادم و کیفشو از دستش گرفتم که گفت کی اینجا بود؟ گفتم برادر سوزان دیگه. مگه افسر بهت نگفت؟ همین الان رفت. سری تکون داد و با هم وارد خونه شدیم. یواش یواش براش از حرفاش گفتم. نریما غرق در فکر روی مبل نشست و گفت پس بهش قول دادی که منو راضی کنی؟ شونه بالا انداختم و گفتم نه، هیچ قولی بهش ندادم عزیزم. فقط بهش گفتم با نریمان صحبت میکنم. اما اونو از حق طبیعی خودش من نمیکنم. اشاره کرد تا کنارش بشینم. سینی چای رو از افسر خانم گرفتم و روی مبل کنارش نشستم. نریمان دستورشونم انداخت و بعد از سکوتی نسبتاً کوتاه گفت اگر من بخوام از شکایتم صرف نظر کنم و فقط به باطل کردن پروانه خودش و رفیقش بسنده کنم تو ناراحت نمیشی؟ آخه راستش خودم تو این فکر بودم.
یعنی اصلا از اولم نمیخواستم بندازمش زندون. سوزان واسم هیچ اهمیتی نداره. اما سپهر، من و سپهر برادرش با هم بزرگ شدیم. 12 سال مدرسه و بعدم دوره لیسانس و فوق لیسانس رو با هم بودیم. اون عین برادر منه. برام خیلی سخته که شراکت و رفاقتم رو باهاش به هم زدم. هرچند اونم خطاهایی داشته، اما تا جایی که در توانش بوده واسم جبران کرده. حتی زمانی که من بهت شک داشتم و سوزان مدام زیر گوشم از نارو زدن تو میگفت، اون ازم میخواست بیام و باهات حرف بزنم. الانم اگر بخوام ببخشم، نه به خاطر سوزان، بلکه به خاطر یه عمر رفاقت و دوستی و برادریمونه. آهی کشیدم و گفتم، من تو این سالها سختیای زیادی کشیدم عزیزم، اما امروز و این لحظه که اینجا نشستم حالم خوبه. چنان آرامشی دارم که شاید کمتر آدمی اونو توی زندگیش تجربه کرده باشه. اگر روز اولی که سر سفره عقد مجید نشستم و خودمو واسه زندگی تلخم آماده کردم، خبر داشتم که ته تلخی اون زندگی قراره به همچین شیرینی برسه، باور کن که با آغوش باز ازش استقبال می‌کردم. نریمان جان، زمونه به من یاد داده کینه و نفرت فقط زندگی رو به کام خودم تلخ میکنه. واسه همینه که فکر انتقامو از سرم بیرون کردم و سعی کردم به جای نفرت عشق تو وجودم پرورش بدم. حالا اینکه چقدر موفق بودم و نمیدونم. اما اگر تو امروز سوزانو ببخشی، من هرگز از دستت ناراحت نمیشم. چون تو این مدت به هم ثابت شده تو مرد وفاداری هستی و جز من هیچ زن دیگه‌ای تو زندگیت نیست. الانم هر تصمیمی برای این ماجرا بگیری واسه من محترمه. نریمان منو به خودش چسبوند و بوسه‌ای به سرم زد. بهش فکر نکن عزیزم. نمیخوام روزای آخر بارداری رو با این فکر و خیالا بگذرونی. بسپرش به من، خودم میدونم چطور حلش کنم. اسفند اون سال نوید روزای خوب و خوشی بود برامون. روزای خوشی که تلخی اون عید نصر رو از دلم پاک کرده بود. توی یکی از نیمه شب‌های سرد اسفند ماه بود که دختردار شدیم. دختری به قشنگی ما با پوستی روشن و چشمایی درشت. به قول فریده درست شبیه بچگیای خودم. دردم که شروع شد، این بار دیگه این زایمان اولم دلهره نداشتم. به قدری آروم بودم و حالم خوب بود که برای خودم هم عجیب بود. زایمان راحتی هم داشتم. برخلاف بچه اولم، این بار دخترم به راحتی به دنیا اومد و دنیای ما رو با اومدنش قشنگتر کرد. انتخاب اسمش رو به نریمان سپردم. نریمانی که از دیدن دخترکمون سیر نمیشد و لحظه این نمیتونست تنهاش بذاره. نریمان میگفت دخترمون شبیه ماهه و دلم میخواد اسمشو مهسا بذارم. دخترکی آروم و صبور که انگار اومده بود تا تهمونده قصه ها رو از دلم پاک کنه. مهسا تازه 6 ماهه شده بود و همگی برای مقدمات سفری که در پیش داشتیم برای خرید به یکی از پاساژهای نوساز رفته بودیم که پشت دخله مغازه چشمم به صورت آشنایی افتاد. ماندانا بود. آره، خودش بود، اما خیلی ژولیده تر از آخرین باری که دیده بودمش. با آرایشی غلیظ و اخمایی در هم داشت با مشتری بحث میکرد. نریمان با دیدنش بازومو گرفت و با تعجب گفت، فرشته، اونجا رو نگاه کن. مانداناست. سری به نشونه تایید تکون دادم و مهسا رو از تو کالسکه برداشتم و بغل گرفتم و میلاد رو به نریمان سپردم و بی اختیار وارد مغازه شدم. یه مغازه کوچیک و جمع و جور، پر از شال و روسریای رنگارنگ. وارد مغازه که شدم، ماندانا با دیدنم رنگ از رخش پرید. سری مشتری رو بیرون فرستاد و گفت، میخوام مغازه رو ببندم خانم. لطفاً برید بیرون. پوزخندی زدم و چرخی تو مغازه کوچیکش زدم. مغازه خودته یا فروشنده‌ای؟ دندوناشو به هم فشرد و خیره شد به مهسا. همونطور که مهسا تو بغلم بود چرخی تو مغازه‌اش زدم و دستی به روسریا کشیدم و چهره در هم کشیدم. چنگی هم به دل نمیزنن جنسات ماندانا خانم. اینو گفتم و به سمت چرخیدم. زندگی چطور؟ رو به راهه؟ اون همه نقشه ریختی زندگی منو نابود کنی، اما انگار زندگی خودت هستم پاشیده. به وضوح دیدم که اشک توی چشماش حلقه زد. دستشو محکم به پیشخون فشار داده بود تا لرزش بدنش رو کنترل کنه. مطمئن بودم اگر دهن باز کنه گریه‌اش میگیره. نریمانم بیرون داشت و میلاد میچرخید. اشاره‌ای به نریمان کردم و گفتم، دیدیش؟ همون مردی که تموم تلاشتو کردی تا ازم دورش کنی. اما من الان ازش 2 بچه دارم ماندانا. زندگی خوبی هم دارم خدا رو شکر. همه اونایی هم که واسم نقشه کشیده بودن یکی یکی نابود شدن. اما خدا پشت و پناه من شد تا زندگیم به سامون برسه. قطره اشکی روی گونه‌اش نشست و با صدای خفه‌ای گفت، ولی زندگی منو خراب کردی. باعث شدی شوهرم طلاقم بده و تو فامیل رسوا شم. به عمد با صدا خندیدم. عجیب وقیح بود این زن.
انگار یادش رفته بود چه نقشه هایی واسه من کشیده. چند تا روسری ابریشم گرون قیمت برداشتم و روی پیشخون گذاشتم و گفتم برام حساب کن لطفاً. لباشو به هم فشرد و خواست چیزی بگه که مردی با اخمایی در هم وارد مغازه شد. تا چشمش به من افتاد اخماشو باز کرد و با خوشرویی گفت بفرمایید خانم، چیزی مورد پسندتون نشد؟ انگار صاحب مغازه بود. پس ماندانا شاگرد اون مغازه بود، نه صاحبش. اشاره‌ای به روسریا انداختم و گفتم این چند تا رو می‌خواستم. اما شاگردتون میگفت از مغازه برید بیرون، میخوام در مغازه رو ببندم. مرد نگاه تندی به ماندانا انداخت و خودش رفت پشت پیشخون و با احترام همه روسریا رو واسم مرتب کرد و تو پاکت گذاشت. چند تا اسکناس خشک روی پیشخون گذاشتم و خیره شدم به ماندانا که هش صورتش رو خیس کرده بود و سرش همچنان پایین بود. احمقانه بود اگر دلم برای این زن میسوخت. تو اون ماجرا هر کسی برای ضربه زدن به من دلیلی داشت. هر کسی به جز این زن و سیما، 2 نفری که من کم بهشون محبت نکرده بودم. اما اونا در اوج نمک نشناسی خوشبختی و زندگی منو نشونه گرفته بودن. از فکر این که ماندانا میخواست چه بلایی سر من و زندگیم بیاره 4 ستون بدنم میلرزید. 1000 جور خیرات داده بودم که شر این زن و نقشه های شومش از سرم کم شده بود. صاحب مغازه با احترام مقداری از پولو به سمتم گرفت و گفت اینم باقی مونده ی پولتون خانم. امیدوارم مورد پسند واقع بشه و مشتری دائمیمون بشید. پول از دست مرد گرفتم و به سمت ماندانا گرفتمش. واسه شاگردتون. یه انعام از طرف من. ماندانا با چشمای خیس از اشک نگام کرد. هنوزم نمیتونستم ردی از پشیمونی تو صورت این زن ببینم که اگر میدیدم شاید دلم به رحم میومد و میبخشیدمش. اما این زن انگار خودش رو محق میدونست. پوزخندی زدم و گفتم نمیگیرین ازم، میخوام برم. صاحب مغازه زیر لب ماندانا گفت بگیر دیگه از خانم. ماندانا دست لرزونش رو جلو آورد. اسکناسو از دستم گرفت و تو دستش مچاله کرد و قدمی به عقب برداشت. منم پاکت خریدو برداشتم و بیرون رفتم. با دیدن حال و روز ماندانا انگار آرامش گرفته بودم. هرچند وجدانم قلقلکم میداد و صدایی در درونم میگفت حالا که به این خوشبختی رسیدی ببخش و بگذر از آدمایی که داشتن زندگیتو نابود میکردن. اما نمیتونستم. هر چقدرم کلامی میگفتم که همشون رو بخشیدم بازم از ته دل از دیدن حال و روز خرابشون به وجد میومدم. ماندانا شاید در حد گناهاش تقاص پس نداده بود، اما همین که زندگیش از هم پاشیده بود و برای گذران زندگیش رو آورده بود به فروشندگی، مشخص بود وضع و روزگار خوبی نداره و همین واسه من کافی بود. بعد از تولد مهسا دیگه دلم نمیخواست بچه دار بشم. سرم گرم کلاسای جور با جور و دور همیای زنونه و مسافرتای گاه و بیگاه بود. اما خیلی خوب یاد گرفته بودم که هر کسی رو به حریم زندگیم راه ندم. خط قرمزایی برای خودم و روابط دوستانم تعیین کرده بودم که تحت هیچ شرایطی راضی به شکستنش نمی شدم. زندگی به کامم بود و هر از چندگاهی درگیر تلخی‌ها می شدیم. اما عشق بین من و نریمان به حدی قوی و ریشه دار بود که هیچ چیز و هیچ کسی نمیتونست اونو از بین ببره. آقا جون تو اولین روزای تولد 3 سالگی مهسا از دنیا رفت. میگفتن مرگ راحتی داشته بر اثر کهولت سن. منم هیچ وقت دلم باهاش صاف نشده بود و حتی تو مراسمش هم به خواست نریمان شرکت کرده بودم. رضا بعد از فوت آقا جون بلافاصله از زنش طلاق گرفت. انگار تا وقتی آقا جون زنده بود از ترس از دست دادن حمایت آقا جون نمیخواست زنش رو طلاق بده. اما بعد از مرگ اونو افتادن ثروت بی حد و اندازش به دست رضا، زنجیرایی که به دست و پاش بسته بودن رو پاره کرد و 2 سال بعد از طلاق زنش با یه دختر از شهرمون ازدواج کرد و به خواست گلابتون خانم کل ثروت آقا جون رو بین وراث تقسیم کرد و واسه همیشه از ده رفت و اومد شهر. از سهم آقا جون یه قواره زمین و یه مغازه به من رسید که هیچ رغبتی برای قبول کردنش نداشتم. من دلم حمایت و محبت آقا جون رو میخواست که تا آخرین لحظه زندگیش ازم دریغ کرد و حتی یادمه به صورت لفظی منو از ارثش محروم کرده بود. اما رضا میگفت من کاری ندارم که آقا جون چی گفته. این حق توئه و باید بهت بدمش. اونا رو قبول کردم. اما بعد با قیمت خیلی پایینی به فرید فروختم و پولشو به خیریه بخشیدم تا حتی ریالی از اموال اون مرد خودخواه که هیچ راضی نبود چیزی به من برسه وارد زندگیم بشه. نریمان به حد کافی داشت و خدا رو شکر محتاج کسی نبودیم. رضا هم بعد از ازدواجش رفت و آمدش با ما شروع شد. نازنین زن رضا دختر مهربون و با محبتی بود. معلم کلاس 5 بود و اغلب عصر بعد از تموم شدن کارای روزمره‌اش سری به من میزد
و ارتباط خوبی با هم داشتیم. رازی که بین من و مادرم و آقام و رضا بود قرار بود تا ابد تو سینه ما بمونه. هیچ کسی قرار نبود بفهمه که رضا ثمره یه عشق ممنوعه بوده که پدر و مادر من بزرگش کردن. تو 5مین سالگرد فوت آقا جون بود که آقا من فوت کرد. یادمه وقتی فریده بهم زنگ زد و خبر فوتش رو داد، واسه لحظه‌ای شوکه شدم. انگار یادم رفته بود پدری دارم. حقم داشتم. سالهای زیادی بود اون مرد رو ندیده بودم. اصلا یادم نمی اومد آخرین بار کی و کجا دیدمش. حتی تو مراسم فوت آقا جونم نبود. آقام که فوت شد نازنین پا به ماه بود. به خاطر همین شرایط نازنین رو بهونه کردم و نریمان و رضا رو تنها فرستادم واسه مراسم ختم و خودم اصلا نرفتم. هیچ دلم نمیخواست بالای سر مزار مردی گریه کنم که هیچ احساسی نسبت بهش نداشتم. نه، این واسه من خیلی وقت بود که مرده بود. شاید از همون روزی که تو اون اتاقک تاریک و نمور تقاص گناهش رو از من گرفتن. شاید از اون روزای تلخ کودکی که وقتی نمیرفتم براش از اون زهر ماری بخرم سیاه و کبودم میکرد و به گریه هم توجهی نمیکرد. مجید و سحر هم اواخر دهه 70 بعد از مدت‌ها کشمکش و دعوا و جنگ بالاخره از هم جدا شدن. نریمان میگفت مجید خسته از هرس پریدنای سحر اونقدر آزارش داده و کتکش زده تا بالاخره سحر عطای اون زندگی رو به لقاش بخشیده و خودش دادخواسته طلاق داده. مجیدم از خدا خواسته سری طلاقش داده بود و بعد از سحر با وجود اصرار زیاد مادر و خواهرش هیچ وقت ازدواج نکرد و بعد از فوت پدر و مادرش به تنهایی تو خونه خودش زندگی میکرد و خواهرها بهش سر میزدن. سحرم بعد از طلاق گرفتن از مجید 3 بار دیگه ازدواج کرده بود. بار اول مخفیانه به عقد یه مرد زندار در اومده بود. زن اول اون مرد وقتی فهمیده بود با ایل و تبارش ریخته بودن سر سحر و حسابی از خجالتش در اومده بودن و مجبورش کرده بودن عقد موقت رو باطل کنه. 2 سال بعد از اون هم زن یه مرد زن طلاق داده شده بود. جوری که از فریده شنیده بودم شوهرش اهل کار نبود و انتظار داشت تو خونه بمونه و سحر خرجیشو بده. چند سالی با اون مرد سر کرده بود و وقتی دیده بود کل بار زندگی رو دوش خودشه و شوهرش فقط یه اسم تو شناسنامه است، ترجیح داده بود جدا بشه و زندگی خودشو داشته باشه. از شوهر سومش که مرد بیکاره‌ای بود 2 تا دختر داشت و بعد از طلاق برای فرار از حرف و حدیثا به عقد یه پیرمرد در اومده بود تا هم خونه‌ای به نامش بشه هم دختراش زیر سایه اون مرد سر و سامونی بگیرن. فریده میگفت اگر سحر رو ببینی نمیشناسیش. میگفت اون همه زیبایی و ظرافت، اون همه قشنگی، همه از بین رفته. اونقدر شکسته و داغون شده که هیچ شباهتی به اون سحری که عین خورشید میدرخشید نداره. مامانم هنوز زنده است. بعد از فوت آقا جون آقام و گرفتن سهم الارثش خونه کوچیکی تو ده واسه خودش دست و پا کرد. اما بیشتر وقتشو خونه من و رضاست. مخصوصاً که نازنین سر کار میره و مامان واسه کمک کردن تو نگهداری بچه‌ها و کارای خونه بیشتر وقتشو اونجا میگذرونه. زندگی ما با تموم خوشی و تلخی‌ها در جریانه. میلاد و مهسا هم جلومون قد می‌کشیدن و بزرگ می‌شدن. میلاد که همیشه سرش به درس و کتاب گرم بود و همون سال اولی که کنکور داد تونست توی رشته خوب قبول بشه و بعد از گذروندن دوران لیسانسش واسه فوق لیسانس راهی تهران و دیار غربت شد. اما بعد از اتمام درسش برگشت پیشمون و با یکی از همکاراش ازدواج کرد و تا چند وقت دیگه هم قرار پدر بشه. مهسا هم از همون بچگی عاشق هنر بود، عاشق رنگ و بوم و طراحی. با حمایت من و پدرش تو رشته طراحی داخلی درس خوند و بعد از گرفتن مدرک ارشدش با کمک پدرش یه دفتر زد و کار طراحی داخلی فروشگاه‌ها و هتل‌ها رو به عهده داره و تو کارش خیلی موفقه. تو همون دوران ارشدش هم با یکی از اساتید دانشگاهشون ازدواج کرد و خیلی زود شبیه به یکی از خاله‌هام صاحب یه دوقلوی دختر و پسر شد. زندگی من بعد از تلخی‌های زیادی به آرامش رسیده. هرچند بهای این آرامش خیلی سنگین بود و من بابتش بهترین سالهای عمرم رو از دست دادم. اما بودن کنار نریمان ارزش تمام سختی‌های گذشته رو داشت. حداقل از نظر من داشت. مردی که تو تمام اون سالها مردونه کنارم ایستاد و نذاشت اخمی به صورتم بشینه. مردی که همه جوره حمایتم کرد و معنای واقعی عشق رو بهم نشون داد. نریمان نور زندگی من بود. منی که بارها و بارها زمین خورده بودم. شکست خورده بودم. طرد شده بودم. نریمان اومد و دستمو گرفت و منو از موج و طوفان رد کرد و به آرامش ابدی رسوند. به پایان آمد این دفتر. حکایت همچنان باقی است. دوستای مهربونم، از اینکه تا پایان این سرگذشت منو همراهی کردید یه دنیا ازتون ممنونم. امیدوارم همیشه سلامت و تندرست باشید.
خوشحال میشم نظراتتون رو در مورد این داستان و درسی که میشد از این داستان گرفت با هم به اشتراک بذارید. دوستتون دارم و به خدای بزرگ میسپارمتون.